بعد من بعد کوالیتی ترین آدم برای اینم که پادکست داشته باشم با این نوع حرف زدم، چون من نه شمرده حرف میزنم. اتفاقا خیلی خوبه. طبیعی نه من فکر نمی‌کنم اینجوریه. آها خب از خودت بگو. خب هر موقع دوست داشتی شروع کنیم با نام و یاد خدا. میگم روبرایی یا به قول خودت روبرشتی؟ آره اصطلاح من خیلی دوست دارم. اسمت همیشه روبرشتی. آخه نکته یعنی خوبی که جوابش خیلی مشخصه. روبرشتی یعنی واقعا باید در حال رشد باشی. به فکر میندازت که آقا من واقعا دارم رشد میکنم. چون آدما بیشتر تو این سن و سال از این فقط رشد میکنن. الان تو پندمیک چیکار داری میکنی؟ من پندمیک خیلی گیر به اصطلاح کارهای کمپانی جدیدم هستم که خود تا حدی در جریان هستی، به اسم سایکولوژی کامپس که هیجان داره و داریم تا 1-2-3 هفته آینده، حالا از موقعی که داریم رکورد میکنیم، اپمون باید بیاد تو بازار و بیشتر تو کار بهینه‌سازی ذهنیه که من یه جوری بهش میگم که یه دونه مربی اتومات تو جیبته که بهت یاد میده چجوری به اصطلاح اوج توانایی‌های ذهنیت برسی. مثلا چی؟ مثلا تمرکزت چجوری بره بالا، چجوری توی موقعیتایی که انکشس میشی، انگزایتی داری، کمش کنی، چجوری دیدی بعضی وقتا به خودت شک میکنی مثلا هی این میشه نمیشه، اینو کم بکن. اینا همش بهش میگن تو انگلیسی میگن cognitive functions. فارسی هم نمیدونم چیه. نداریم نه که نداریم، شاید کلمه کاگنیتیو خیلی احساس شده که آخه من انگلیسیش هم خیلی طول کشید با اینکه تو دیکشنری معنیشو میخوندی ولی واقعا بخوای بفهمی کاگنیتیو معنیش زیر پوست بره به اصطلاح چیه. کاگنیتیو فانکشن برای خیلی هممون درگیرشیم، مخصوصا هرچی کارت بیشتر بهش میگن نالج ورکر باشی، یعنی با اطلاعات سر کله بزنی، همش داری از کاگنیتیو فانکشن استفاده میکنی. و ما داریم کاری که میکنیم، این مربی ما این میاد دههای زیادی که ریسرچ توی سایکولوژی و نوروساینس و اینا انجام شده رو تبدیل میکنه به عادتهای ریزی که میتونی تو زندگیت بذاری که بهش تو انگلیسی میگیم مایکرو هابیتس. و در طی اون عادتهایی که داری میذاری تو زندگیت ما ارزیابی میکنیم که مثلا میگیم اگه رخام توی تمرکز مثلا ارزیابیش کردیم شده 72%، 3 ماه داره رو خودش کار میکنه، یه سری عادتهای جدید آورده تو روزمرهش، ارزیابی میکنیم مثلا شده 85. و جالبیه کاگنیتیو فانکشن خیلی قشنگیش اینه که همه آدما به نظر من کیف باید بکنن، اینه که به خاطری که ما نوروپلاستیسیتی ذهن داریم، یعنی ذهن میتونه خودش رو تغییر بده، تقریبا میشه گفت تا بی‌نهایت هر آدمی میتونه اینا رو رشد بده، یعنی هیچ محدودیتی نداریم مثل IQ. مثلا IQ تو نمیتونی بیشتر یه چیز کوچولو جابجا بکنی، ولی اینا رو میشه بهینه کرد و در کل خب خیلی سوارتر روی زندگی میتونی باشی و مسلماً به نقطه‌های عرش جدیدی برسی. این ایده که داری روش کار میکنی سایکولوژی کامپس، من خیلی دوستش دارم به خاطر اینکه اولا تاپیک آف اینترست هست کلا برای من، یعنی برای منی که الان دارم سعی میکنم تو زندگی بتونم هر چقدر شده حتی ناچیز بتونم یه چیزی رو یکم بهتر بکنم. اینی که چجوری بخوابم، چجوری غذا بخورم، چجوری کار بکنم، چجوری برم تو فلو، چجوری برنامه زندگیمو. اینا هم نه به خاطر اینکه من خیلی آدم پرفکتی هستم همه چیم سر جاشه، اتفاقا برعکس، به خاطر اینکه همه چی به هم ریخته است که دنبال اینم که ببینم کجای کار میلنگه. و وقتی شروع میکنی سرچ کردن که آقا مثلا من کم خوابم، بعد واسه میشی به یه تاپیکی که مثلا خب کم خوابی به خاطر مثلا چه میدونم ذهنت درگیره نمیتونی شب بخوابی، بعد میری سوال بعدی چرا ذهن من درگیره و همینجوری یواش یواش هی داون در رابیت هول تو به همه تاپیکا یا مجبوری که همه رو یه جورایی استادی بکنی، میرسی به اینکه اصلا مغز چجوری کار میکنه، بدن تو چجوری کار میکنه. و موضوع خیلی جذابش برای من اینه که من این سهیله رو نمیشناسم، مثلا نمیدونم چی هست و پروژه من الان شده یادگیری خودم. یعنی من as a project I'm looking at myself، دارم هی به خودم نگاه میکنم و دارم یاد میگیرم که چی برای من خوبه، چی برای من خوب نیست، چی برای من کار میکنه، چی برای من کار نمیکنه. و
خیلی عجیب که چقدر نمیدونم با خاطر سن چقدر دیر داریم به این موضوع نگاه میکنیم، یا شاید هم واقعا وقتشه، شاید دیر نیست. ولی خیلی نکته مهمیه که ماها تا حالا نرفتیم یک هفته، واقعا یک هفته 2 هفته یه جای بیرون بدون اینکه هیچکی باشه، یه دفتر و قلم بریم بشینیم با خودمون فکر کنیم که من کی هستم، من دوست دارم چی کار بکنم، من چه کاری رو دوست ندارم بکنم. چون واقعا همه دوست دارن میلیونر و پولدار بشن، ولی واقعا اگه بری بشینی فکر بکنی و میبینی خیلی‌ها واقعا نمیخوان پولدار بشن، خیلی‌ها واقعا نمیخوان سی او باشن، خیلی‌ها واقعا یعنی ولی همون اول همه اینو شاید بگن، مثلا بگی آقا دوست داری معروف باشی، همه میگن بله دوست دارم معروف باشم، ولی واقعا اگه اون شخص با خودش بره فکر بکنه شاید واقعا نمیخواد معروف باشه. اتفاقا حرفت خیلی برام جالبه، چون فکر میکنم تو دوران پندمیک این یه مقدار حتی تشدید شده. اتفاقا داشتم فکر میکردم اینه که چون بالاخره پادکست تو از همون روزای اولش دنبال کردم و فکر کنم به غیر از 1-2 تا اپیزود همشو گوش دادم، خیلی هم دمت گرم، ولی داشتم بهش فکر می‌کردم نگاه کن این پندمیک یه اتفاقی که افتاده هممون رو مجبور کرده تنها باشیم تا حدی، و این مثلا این همه لابراتوری توی نمیدونم ریسرچ اینستیتوشن اینجا اونجا دارن اکسپریمنت‌های متفاوت انجام میدن. ما الان یه اکسپریمنت جهانی انجام دادیم کاملا آن کنترل، تمام دنیا، تمام بک‌گراند ها همه تنها شدن تا حدی. حالا تنهایی معنیش نیست که تنها یه گوشه بیفتی، ولی مجبورمون کرده با خودمون باشیم. حالا تو حرفی که میزنی به نظر من فکر میکنم، من با شناختی که از تو دارم و با نیروی خلاقی که همیشه میبینم تو ذهنت فعاله، تو اومدی با خودت بودی، اومدی یه مانیفستیشنشون بوده که شده این پادکسته، یه چیز خلق کردی. خب و تو حتما جز اون آدما هستی که به خودت نگاه میکنی، به درون خودت، و شروع میکنی خلق کردن و این از این زمانه استفاده کردی. و من فکر کنم تعداد معدودی آدما این کارو میکنن و حس میکنم به یه نقطه رسیدیم که تو این تنهایی یعنی مثلا حالا انقدر به این فکرم چندان من به یه جمله رسیدم، داشتم مثلا خلاصه میکنم، یه دفعه گفتم مثلا شاید این بشه خلاصه این فکرهای من، که اینجوری مثلا نوشتم که تنهایی محکیست جدی به عمق علاقه بشر به زندگی. تنهایی محکیست جدی به عمق علاقه بشر به زندگی. یعنی چی؟ من حس می‌کنم خیلی آدما کلافه شده بودن از این تنهایی تو دوران پندمیک، در صورت که آدمایی مثل تو، حالا منم یعنی هی احساس فراغ بالی داشتم، حس می‌کردم میشه حالا وقت آزاد داری، میتونی یه کار جدید بکنی، میتونی بنویسی، میتونی موسیقی بزنی، میتونی نقاشی بکنی، مهم نیست، مهم اینه که میتونی آنچه باشی که خودت میخوای باشی. ولی سخت ترین سوالش که من چی میخوام باشم؟ من کم که میتوانم باشم، که میخواهم باشم، میدونی همه. و اتفاقا این نیست که من چیزی که میگی مثلا من پرفکت نیستم، من اتفاقا فکر کنم هیچ کسی پرفکت نیست و یکی از نشانهای بهتر بودن اینه که واقف باشی پرفکت نیستی و رو خودت کار کنی. خب و این چیزی که منو خیلی کشونده به سمت سایکولوژی کامپاس، که سعی کنی به آدما ببین، اینی که میگی یا خودت میری مثلا میگی من خوابم کمه، بعد پس فردا میگی خب چرا خوابم کمه، ذهنم مشغوله، حالا چرا ذهنم مشغوله، بعد میگی من سر یه موقع نمیخوابم مثلا هر شب. تو داری هی شاید بشه، نمیدونم شاید اصطلاح درست باشه، ولی کورمال داری خودت کشف میکنی. یعنی چشتو انگار بستن، هی توی اتاق داری دست میمالی، حالا منم اینجوری هم هستم، این کمکم میکنه. خب ما داریم سعی میکنیم اینو یه مقدار استراکچر داده شدن، یعنی بهش یه مقدار استراکچر بدیم و جایی که مثلا ممکنه 5-6 سال یا 10 سال طول بکشه تو اون به اصطلاح خودتو به اون نقطه بهینه برسونی، بتونی تو مثلا تو 1 سال برسونی. میدونی من خودم مثل تو هم میدونی انقدر با خودم ور رفتم، هی تو ذهن خودم بازی کردم چی نقطه ضعفمه. الان 10-15 سال خیلی گیره اینم، ولی هی فکر کنم اینو میشه آپتیمایز کرد. خلاصه پوینتی که میخواستم بگم، خیلی حس میکنم این پندمیک ما رو مجبور کرده با خودمون باشیم و من فکر کنم چیزای خوبی از تو این در خواهد اومد. آره و من کاملا خیلی باهات موافقم. این
کورماله که آدم داره میگرده ببینه چی هست برای من الان خیلی اکتیو شده. یعنی من اصلا برگشتم به بیگ بنگ، یعنی اینطوری که آقا چی شد ما اصلا هستیم. و ببین به نظر من خیلی خیلی واجبه که یه جورایی آدم از اونجا شروع بکنه، چون تو وقتی از اونجا شروع میکنی و پروسس این که اصلا لایف چجوری به وجود اومد، چرا مثلا ما انرژی میسوزونیم، این انرژی از کجا میاد، همه این داتا به تو کمک میکنه برای اینکه بفهمی اولا که خب یه مقداری اون سوال فلسفیات به اون شکل اینکه هدف از دنیا و زندگی چونه یکم از اون وجهش کم میشه. میدونی آقا هیچی نیست، فعلا یه بیگ بنگی بوده که we don't know why that happened، نمیدونیم چرا اون اتفاق افتاد و تا الان طی میلیون سال 13 بیلیون سال در حقیقت 13.8 یعنی دیگه تقریبا 14 بیلیون سال این ایولوشن هی اتفاق افتاده و میتونی بفهمی که مثلا خیلی فلسفه حالا خاصی میتونه نداشته باشه، میدونی میتونه نداشته باشه، حالا شاید هم داشته باشه ولی اگر هم نداشت اشکال نداره و برای من این ندارش خیلی بهتر از داره است، میدونی، چون یه فریدامی رو احساس میکنی. و این نکته خیلی عمیقی به نظر من میگی که من خودم حالا جزء علاقه‌های اصلیم فلسفه است و حالا توی اگزیستانسیالیسم که نگاه میکنی یکی از نقطه‌های اصلا اوجش که به حساب این نتیجه مثلا دقیقاً همینه که تو میگن که مثلا من فیلسوف محبوب بسیار تاثیرگذار تو زندگی من بوده آلبر کامو فرانسویه که ببین میگه که نه که معنایی نداره و دقیقاً همین و این معنا نداشتن بد نیست، این اتفاقاً یک نقطه شعفه به خاطری که به توی دقیقاً حرف تو یه آزادی میده که تو هر معنایی میخوای بهش ببخشی و تو الان یه جورایی مسئولی که برای خود زندگی تو تعریف کنی و این هم یک هراس باش میاد هم یه آزادی. خب مثلا یک جمله بسیار معروفی از ژان پال سارتر که هم دوره کاموه، این جمله خیلی به اسمش معروفه توی دنیای فلسفه که میگه که ما همه محکوم به آزادی هستیم، یعنی ما we are condemned to be free به قول انگلیسیش. خب خیلی جالب، یعنی با یک کف ترازی که تو میتونی واقعا اینو لذت بخش کنی و بگی من زندگیمو اینجوری میخوام تعریف کنم، من میخوام خودمو بشناسم یا اینکه میتونی بگی ببین اصلا هیچ قدرتی ندارم. همه آخه برای همین میگم باید برگردی به بیگ بنگ به خاطر که ببین برای من این اتفاق افتاد وقتی ببین ما یه مشکلی که داریم به خاطر اینکه ما همه چی رو از موقعی که به دنیا اومدیم میبینیم و فکر میکنیم که خیلی ساله که همه چی اینجوریه، میدونی، یعنی بچه‌ای که الان با آیپد به دنیا اومده خیلی نمیتونه بفهمه که داداش تا همین 10-15 سال پیش ما با نقشه داشتیم اینور اونور میرفتیم، گوگل مپی نبود و فکر میکنه که همیشه دنیا اینطوری بوده و همه چی این شکلی بوده و تو وقتی شروع میکنی به گذشته نگاه کردن و میبینی و این اسکیل این تو میگی بیلیون سال قپش میفته ولی واقعا خیلی زیاده، خیلی زیاده و بعد میای میفهمی که فقط تا جایی که ما تونستیم ابزرو بکنیم و تونستیم دیتکت بکنیم چندین میلیون سال نیست که حیات از تک سلولی به این شکلی که حالا ما دیدیم به وجود اومده. خیلی اتفاق ریریه، خیلی اتفاق ریریه و تا حالا هنوز دیتکت نکردیم جای دیگه و این یه نکته جالب و گارانتیدم نیست که این حیات ادامه خواهد داشت، چون من از بیگ بنگ شروع کردم بعد میرسی به الان، بعد از الان تا بیلیون سال بعدم میتونی حداقل پردیکت بکنی که یواش یواش ستاره ها خاموش میشن، وایت دورف میشن، بعد انرژیشون رو از دست میدن. بعد تو میبینی که الان تا الان مثلا 14 بیلیون سال اومدی، بیلیون سال دیگه هم قراره حیات نباشه ولی این هستیه هست، میدونی، و میبینی کلا تو این بیلیون سالها خیلی ریر توی یه فلش توی یه بشکن زندگی بوده و تو تا زمانی که این اسکیل رو نتونی به نظر من درک بکنی که چقدر ری بوده، تو وقتی میفهمی اصلا گیرم آقا داره بد میگذره، میدونی، اصلا یه باره یعنی توی یه حرکت این اتفاق افتاده، اصلا مثل این میمونه که یه بار تو زندگی قرار باشه بری لاس وگاس بگی آقا من امشب میخوام بمونم هتل،
یه شبم قرار باشه بمونی. یعنی داری میگی چقدر نادر این و چقدر ارزشمنده. منظور من نیاز داری که توی اسکیل برای اینکه اپریشیت بکنی، برای اینکه بفهمی که میگم دیگه، فکر کن واقعا رفتی لاس وگاس، یه شبم قراره بمونی، فردا هم برگردی از ابرقو، خب نمیگی من امشب میخوام هتل بخوابم که حالم نکنی شده مهم نیست کجای لاس وگاس بری. و من اینجوری میبینم، من انقدر این قضیه ریره میبینم که خیلی هم سختش نکردم. من نمیدونم، باحاله برام اینی که من صبح خواب پا میشم دستامو میبینم، عجیبه، باحاله. ببین حالا باز خیلی جالب به نظر من، خیلی خیلی خوبه و فکر کنم خیلی آدما دوست دارن اینجوری باشن. یعنی دوست داره، میگن که مثلا میگن زندگی رو از دید سعی کنن همیشه از دید یه بچه 3 ساله ببینی. یه بچه 3 ساله تو این لیوان اولین بار که ببینه عشق میکنه، میارتش، میخواد کشفش کنه این چیه. نمیفهمه که همه لیوانا فقط آب میریزی توش. این همه جور یوز کیس برای این پیدا میکنه که من و تو ممکنه اصلا دیگه عادت کرده باشیم. و این من فکر میکنم حتی بس پیدا میکنه خارج از حالا لیوان یا یه چیز مثال کوچیک به زندگی. که حالا ببخشید من باز اشاره میکنم به یکی از جمله‌های بسیار قشنگ کامو که میگه که ما قبل از این که به فکر کردن عادت کنیم به زندگی کردن خو میگیریم. خب و من فکر کنم ما خیلی همون متاسفانه به زندگی کردن به اون روتینه خو گرفتیم و حتی ممکنه به خودمون این اجازه رو ندیم که بگیم آقا لاس وگاسی هم هست یا همون ابرقو هست، هر روز همون باید برم ابرقو، همون کاری که میکنم. چون قشنگی دنیای مدرن به نظر من اینه. یعنی شما وقتی فکر میکنی، یه مثال خیلی قشنگ یکی میزد، یکی از این کسایی که توی دنیای استارتاپ میگه نگاه کن، میگه قبل از که نقشه کره زمین رو در بیارن یه سری آدما ماجراجو بودن، اینا میرفتن با قایق و مثلا میرفت از فلان جای انگلیس میرفت بالا توی اسکاندیناوی، اینا برمیگشت میگفت ببین من اینا رو دیدم، بیا رو نقشه بکشیم. اینا نقشه جهان اینجوری درست شد. میگفت تو دنیای مدرن الان یه سری آدما هستن، اینا دارن میگن مثل اون ماجراجو میگه زندگی رو میشه یه جور دیگه زندگی کرد. اینا دارن میرن اون زندگی رو میکنن که مثلا یه مثالش ممکنه که عموم ندونن اینه که بهش میگن دیجیتال نومد، که فارسی شاید بشه بگه عشایر الکترونیکی که در اصل کاراشون روی اینترنت ولی در اقصا نقاط جهان زندگی میکنن و اینا دارن تعریف زندگی، تعریف کار، تعریف عمدتنشون مثلا خونه ندارن، عمدتنشون 3 ماه اینجا زندگی، عشایرن، وقتی هوا سرد میشه پا میشن میرن یه ور جای دیگه دنیا. که بستا یه سری آدما دارن اینجوری زندگی میکنن که به ما یاد بدن چه جوری بریم. و همینه که خودت میگی یه سری‌ها دارن دنیای درون رو کشف میکنن، یه سری‌ها دارن روش‌های زندگی جدید رو تعریف میکنن، یه سری‌ها دارن ارزش‌های جدید میذارن. یعنی همین که میگی به هر کی بگی میخوای مشهور بشی میگه آره. یه سری دارن میگن نه آقا اصلا شهرت خیلی مهم نیست، یه سری کارهای دیگه برو بکن. و به نظر من همیشه قبطه‌ای که میخورم اینی که میگم ای خدا چقدر چیز تو دنیا است، چقدر وقت کم. یعنی اون ادامه حرف خودتو که بزنم که میگی صبح پا میشم میگم دست دارم میتونم برم رو هر سایتی رو اینترنت میتونم چیزی یاد. من همش هی قبطه میخورم ای چقدر چیز من نمیرسم به اینا. میشه اون این محدودیتش هم باز میتونی به چش مثبت نگاش بکنین. به من بگو تو رو خدا چه جوری؟ ببین به هر حال تو که دیگه خودت الان خیلی داری این قضیه رو ریسرچ میکنی. ببین اتفاقا ما این طرز تفکر رو توی اسم کمپانیمون رفلکت کردیم. ترایب یا همون قبیله، حالا به خاطر داستان این که شاید کلمه قبیله برای ما مثلا این همون چیزاست که مثلا دور زمانه ما مثلا قبیله کلمه منفی نیست، ولی برای ابورجینالا و ایندیجنس کامیونیتی ها و اینا قبیله معمولا یه سری آدمای فوق العاده اگریسیو و میزنن حمله میکردن میکشتن و میدونی یعنی خیلی این کلمه آفنسیو و کلمه تحقیرآمیز و نگاتیویه میدونی. و ما حالا به خاطر این احتمالاً باید اسممون رو عوض بکنیم چون نمیخوایم مثلا
برای خیلیا این کلمه معنی بد پیدا کنه، چون واقعا بار عاطفی منفی نداشته باشه. ولی دلیلی که اسم ترایب یا قبیله رو انتخاب کردیم، ما داشتیم به یه دوره‌ای از هیومانیتی و انسانا و اینا داشتیم اشاره می‌کردیم که ما تصمیم گرفتیم بریم کنار هم و سوسایتی تشکیل بدیم و اصلا کالچر کمپانیمون هم بر همین اساس ساخته شده. مثلا تو تیم پروداکت دیزاین ما اینطوریم که آقا ما رفتار انسان‌ها رو مطالعه می‌کنیم. چی میشه که دو نفر آدم با هم دوست میشن و دوست میمونن؟ چی میشه که یعنی یه سری افکتایی که اتفاق افتاد و دیگه خیلی خراب شده الان، مثلا هی فرند ریکوست میاد و هی نوتیفیکیشن میاد. Now we are starting it. میدونی داریم میخونیمشون که چرا باید یه نفر فرند ریکوست به یکی بده، چرا باید نوتیفیکیشن اینجوری بیاد، چرا من باید بیام توی کامیونیتی و بمونم، چه چیزایی باعث میشه که من تو آنبوردینگم اتفاق بیفته که من با اینجا کانکت کنم و بخوام پارتی از اون باشم. و این کلمه قبیله کمک به ما کرد که ما بتونیم مثلا کالچر و فرهنگ سازمانی کمپانیمون رو بر اساس استادی کردن انسان‌ها بخونیم. و خب اطلاعات خیلی زیادی هم تو زمان قدیم هست. خب زمان قدیم خیلی همه چی یه مقداری خب این به حال ما الان توی دوره‌ای هستیم که دیزاین نشده هنوز، یعنی یهو همه این دیجیتال و این فون و همه اینا اومد و پندمیک و همه زوم و اینا، این خیلی دیزاین نشده. این ما هنوز روی همون انسان‌های سوشیالی هستیم که قراره با هم کنار هم باشیم و با هم بریم بیرون و کارا رو با هم انجام بدیم. بعد یهو همینجوری فله‌ای همین اتفاق افتاده، اصلا هم نفهمیدیم چی شد، میدونی. و خیلی نه پدر مادرامون اینجوری بودن، یعنی کسی از یادمون بده نه خودمون کسی هم نیست لوکاپ کنیم ببینیم اونا چی کار می‌کردن. مثلا الان ما باید بیلد کنیم اتفاقا، میدونی. یعنی الان اتفاقا ما خیلی پایونیریم تو این قضیه که ما الان باید بگیم آقا نباید مثلا این الان دین جدید رو باید تعریف کنیم، میدونی. مثلا چون پدیده‌های جدید اجتماعی توش در اومده. ببین همین که میگی خیلی نکته قشنگه که میگی قبیله بودن. حالا قبیله‌ها چه جوری قبلا میتونیم بریم تو بحثش اینا، ولی الان ما توی پدیده‌های اجتماعی میتونیم بگیم قبیله‌هایی از نوع جدید داره میاد. یعنی چی؟ مثلا ما قدیما قبیله درست نمی‌کردیم که به خاطری که علاقه‌مندن به فلان مثلا قشر موسیقی، فلان ژانر موسیقی، یه قبیله روی اینترنت اومدن. یعنی کلمه قبیله بیشتر از نظر جغرافیایی توی قبیله بودن برای حفاظت از خودشون، برای تهیه غذا اینا. ولی مثلا الان حالا داری میگی ترایب و اینا، نمیدونم شنیدی یا نه، حتما شنیدی ولی نمیدونم باش بازی کردی، ولی کلاب هاوس یکی از این اپلیکیشن های جدیدی که واقعا یه پدیده اجتماعی جدیدی که آدما، حالا برای که همه آشنا باشن، اینه که مثلا فقط صوتی شما اتاقه. مثلا میگن این اتاق دارن درباره فلسفه اگزیستانسیالیسم صحبت میکنن، آدمای اقصا نقاط جهان. شما میری تو به عنوان شنونده، آدما دارن صحبت میکنن، بعد شما به عنوان شنونده میتونید دستو بکنی بالا، اگه آقای بستا مجری اجازه بده شما میتونید صحبت کنی. بعد یه نوع قبیله جدیده به نظر من، چیزیه که قدیما مثلا تو باید تنهایی میرفتی کتابخونه یه کتاب میخوندی، یا اینکه مثلا یه رفیق کتابخون پیدا میکردی علاقت بود، میشد قبیله‌ای که علاقه‌مند به اون ایده است. ولی الان یه قبیله‌های جدید داره ایجاد میشه و من نمیدونم، حس میکنم حرفت قشنگ که میگی ما حالا پایونیر، من بیشتر نگاش نمیکنم، چون من یه اصطلاحی تو انگلیسی میگن we are on the bleeding edge. خب and you bleed a lot when you're on the edge. خب یعنی خیلی پایونیر. من همیشه بار عاطفی که دارم اینه که تو دقیقاً میدونی کجا داری میری و به اصطلاح ناخدای کشتی هستی و داری میری، ولی من هیچ وقت حس نمیکنم میدونم کجا دارم میرم. من حس میکنم کورمال داریم زخم و زیلی میشیم و سعی میکنیم یک به اصطلاح یک درکی از این چیزا داشته باشیم، مخصوصا تو دنیای تکنولوژی، یا به قول تو یاد بگیریم چجوری خوب از اینا استفاده کنیم. مثلا اما حرفی که میزدیم امروز که اینستاگرام آقا خیلی استفاده بهتر داره تا اینکه عکس از غذا بذاریم چپ و راست و عکس از سلفی. یعنی بتونیم اینا رو استفاده کنیم. به نظر من واقعا و خیلی هم اولشه، میدونی. یعنی مثلا اینستاگرام هم حالا درسته میگیم یعنی یه چندین ساله هست، ولی فقط همینه. ولی خیلی وقت بود که هیچی نبود، میدونی. چند وقت پیش باید شماره میگرفتی وای میسادی، بعد بوق اشغال هم تازه اولش میزد بعد وای میسادی، میدونی. خیلی اصلا من میبینم واقعا، نمیدونم، من
بعضی موقع بهش فکر میکنم، موهای آدم سیخ میشه و بعد تو به عنوان یه اسپیشیز، به عنوان انسان اصلا اون وقت فکر میکنی برنامه کلا ما از کالکتیولی چیه، میدونی؟ یعنی مثلا تکلیفمون چیه؟ آره. حالا یه سوال ازت دارم، تو اینکه انقدر مطالعه میکنی، انقدر برای این چیز به نظر تو، چون این سوال ذهن منو درگیر کرده، میخوام نظرت هم. تو فکر میکنی اگه نخوایم 5 سال و 10 سال اینا مثلا بخوای بگی این قرن جدید، حس میکنی تمرکز بشر کجا داره میره؟ یعنی مثلا اگه بخوایم یه قرن قبل رو نگاه کنیم، میبینیم صنعت خیلی رشد کرد، یا مثلا پزشکی، یه سری چیزای. فکر کنیم مثلا چه چیزای خیلی نمیخوام 2-3 سال نگاه کنیم. انرژی. منظور چی از انرژی؟ ببین، افیشنت شدن و کمتر انرژی مصرف کردن و یه جوری ترندش هم داری میبینی. نمونهش N1 چیپی که مکبوک مثلا معرفی کرده که خب یاد گرفتن از موبایلایی که ساختن. خب ببین، موبایلایی که مردم همینجوری میگن دستشون باشه، همینجوری نگاه میکنن داشتن پرت میکنن بیرون، خب این چیزی که دستته از آپولویی که ما فرستادیم 1000 برابر قوی تره. خیلی اصلا چیز عجیبی دست اون آخه. واقعا اینو نگاه کن یا هر چیزی نگاه میکنی، یعنی تو واقعا یه جوری هیومنوید شدیم آلردی. آره. واقعا ما الان آلردی ربات هستیم، داریم بحثیم، فقط یه مقداری بندویت ترانسفر اطلاعاتمون هنوز یه اینترفیسی داره، یعنی میتونیم باید بیاد تو اینه که حالا کاری که نورولینک داره میکنه انجام میده. ولی افیشنسی تو کمتر انرژی مصرف کردن و کار بیشتر انجام دادن ترندیه که من از همه سمت دارم میبینم. هم از سمت به عنوان انسان و اسپیشیز بودن، هم از سمت ببین نکتهش اینجوریه که برای من تک خیلی جدا از دنیا نیست، به خاطر اینکه من دنیا رو اینجوری میبینم. توی این بیلیون سال ما خیلی تکیه کردیم به بیولوژی و بیولوژی خیلی کنده، ولی خب وایسادیم تا الان اومده دیگه. میدونی اومده ولی الان داریم یه بریج میزنیم از بیولوژی به تکنولوژی که خیلی سریعتر میتونی ایوالو کنیش و خوبیش هم اینه که خیلی آیزولیتد هم میتونی تست بکنی همه چی. یعنی تو ایزوله میتونی ببین. مشکل بیولوژی و همین واکسین و اینا اینه که تو نمیتونی الان یه نفر رو برداری بگی این امیولیت بکنی. آره. 100,000 نفر آره. این یارو ممکنه چشش چپ باشه، نمیدونم کلیه‌اش راست باشه، نمیتونی همه وریبل رو ازش بکشی بیرون. توی کتاب زیرو تو وان هم اصلا همینطوری شروع میشه که میگه دلیلی که اصلا علم بایوتکنه یه مقداری یواشه و الان هم نمیدونم تو نورولینک این مشکل رو دارن، چون نورولینک یه کالچر انجینیرینگ داره به خاطر نوع آدمایی که توشن، طرز فکر. اینطوریه که آقا یه 2 تا نود دیگه هم با تو مغز یارو، اینجوری که آقا باید از این عمل جراحی باید یه سال 2 سال بگذره، اونجوری که آقا اونا ایتریشن یارو باید تو مغز یارو کار کنه که رو پروداکت رودمپ بعد 2 تا دیگه بذاریم. آقا ما لانچ داریم مثلا، ولی خب بیولوژی رو عمل کردیم و خوب شه، نمیتونیم دوباره باز کنیم دوره دیگه بذاریم. و به خاطر همین سرعت پیشرفت تکنولوژی خیلی خیلی سریع‌تره و بعد یواش یواش خب تکنولوژی هم به ملت مثلا فکر می‌کنن تکنولوژی مثلا برق و تکنولوژی جز واقعا نگاه کردن به محیط دور اطراف نیست. هوش مصنوعی artificial intelligence که کلمه غلطی هم هست، اصلا میگن هوش مصنوعی نیست، ولی تو کاملا از کجا میاد؟ از این که با گذشت زمان بر اساس قانون مورزلا تو تعداد چیپستایی که میتونی درست بکنی و قدرتی که میتونی بهش بدی هی داره بیشتر میشه. اسکنرایی که میتونن بسازن و مغز انسان رو اسکن بکنن رزولوشنش داره میره بالاتر، چون تو وقتی مغز اسکن میکنی اینقدر اون تو گره مره خورده این نورونا این سیمی باشه تو مغزته نمیتونی نگاه کنی. بعد خب الان دیدی که مثلا یه ماده‌ای تزریق میکنن که میتونن بعد اسکن کنن از کجا این رگا رفته و اینا. So basically اینجوریه که اینا رو دارن اسکن میکنن، بعد مثلا من به تو فوش میدم تو ناراحت میشی، میشینن با اسکن کردن مغز نگاه میکنن که چه ریاکشنی داره اتفاق میفته and then they start replicating it. شروع میکنن اینو انجام دادن روی دنیای واقعی. تصمیم گیری چجوری اتفاق میفته میدونی، و همه اینا رو تو داری نگاه میکنی و داری اونوری داری درستش میکنی. الان این سینتتیک پوست درست کردیم ما، یا مثلا تو الان تمام این تکنولوژی که تو داری نگاه میکنی از طبیعت داره میاد. مثلا این که آب میریزی از یه جنسیه که بعد
آب مثلا پوست اردک مثلا آب قشنگ میده بره. تمام این فابریک‌های جدیدی که دارن میسازن همه ایده ها داره از اونجا میاد. من خیلی تکنولوژی و بیولوژی رو از ببین تو داری با همین متریالی که تو دنیا اومده داری کار میکنی و حالا تو فیلسوف مورد علاقت داشتش اون قسمت چیزو مهران مدیری دیدی که نه مهران مدیری اون یکی چی اسمش حالا نمیدونم توی یه خواستگاهی رفتن همشون یه جمله از یکی میگفتن اون یکی استثنا دیدم نمیذارن. آره یاد اون افتادی. ولی مثلا آلن واتس یه جمله که من تو آلن واتس خیلی خیلی دوست دارم میگه ما انسان‌ها خودمونو به شکل ما خودمون از قسمت چشم نگاه میکنیم، انگار ما یکی هستیم پشت این چشم و داریم دنیا رو ابزرو میکنیم و ما جمله بندیامون هم اینطوریه که مثلا ما به دنیا اومدیم ولی جمله درستش اینه که you didn't come to this world, you came out of this world. و تو از همین متریالی و از همین اِوولوشنی و این جمله خیلی کمک به من میکنه که این احساسی که یگانه بودن با جهان رو یگانه بودن منم، یعنی دیگه من با این لیوان و اینا غریبه نیستم، همه یه جنسیم و همه از یه جا اومدیم و اون احساس آشفتگی و اون احساس این که من باید خودم رو پیدا کنم و من این سینک نیستم و از دست یهو میده. وقتی به این احساس دلگرمی هم داره، یک پارچه بودن. من از توی دل این دنیا اومدم، من توی این دنیا نیومدم. چقدر قشنگه، چون دقیقاً این حسیه که حالا این اولین بار از دید میبینم، ولی این حسی که حتما خیلی هم خوندی درش که سایکدلیک ها این تاثیر رو آدم ها خیلی میزنن و یگانه میشن با دنیا، که مثلا سیلیسایبن که به اصطلاح محتوای این قارچ های سمیه دارم اینجا. ببین اینا، حالا جمله‌تو نمیخوام قطع بکنم، اینا مایسیلیوم. خب مایسیلیوم که حالا بهش میرسیم، سبک‌تره بهش میرسیم. از اینا زیاد دارم. ولی نه دقیقاً حرفشون همینه که در اصل خیلی جالبه. این داشتم همین سوال ازت کردم، به نظر میاد خیلی نقطه‌های مشترکی میدم که میگی مثلا در 100 سال آینده چی فکر میکنی، ذهنو میگیره. ولی نکته‌ای که الان میگی اینه که یگانه شدن، یعنی شما اگه بری تو شعرهای مولوی بخونی میرسه به اون. حالا نمیدونم سینگولاریتی هم معنیش، حالا سینگولاریتی من بیشتر میبینم تکنولوژی با، یعنی برداشتم اینه که تکنولوژی من خیلی میگم جدا نمیبینم. من احساس میکنم تکنولوژی ادامه بیولوژیکی هم فاستره، یه اِوولوشن پس یه بیولوژیکال اِوولوشن. من اینداستری نمیدونم، میدونی کسایی که تو کار تکن من نمیبینم، این ادامه راه هیومانیتیه. چه جالب، نکته قشنگی بود اینا. ببین آره من فکر میکنم ممکنه تا 100 سال دیگه خیلی چیزای جدید ببینیم. حالا من فکر میکنم البته خیلی اوورلپ داره اینا، من حس میکنم قرن جدید قرن ذهن بشر. حالا یه بابتش اینه که خودت گفتی، به نظر من 3 تا خط موازی من میبینم، 3 تا چیزی که کاملا ممکنه به نظر بی ربط بیان به هم، ولی به نظر من همشون نتیجهشون میخواد یه جا بره، یه کاره. یکی همین هوش مصنوعی که حالا میگی کلمه درست نیست، ولی به نظر من داره سعی میکنه ببینه این چجوری کار میکنه، یا بذاریمش روی 0 و 1 ایتریت بکنیم، امیولیت بکنیم، پترن ریکگنیشن داره، اینو افیشنت تر بکنیم، حالا سی پی یوشو بیشتر کنیم، دیتاشو بیشتر کنیم، هر جوری الگوریتما رو بهینه کنیم. این یه استریمه. یه استریم دیگه به نظر من انقدر آدما رو لای منگنه گذاشتن این روزا با فشارهایی که تغییر داره ایجاد میشه، یعنی اجبار، یعنی مجبوری افتادی تو این چرخه. سایکولوژی و نوروساینس خیلی داره رشد، یعنی همونقدر که ما قرن پیش تو دنیای بیولوژی رشد کردیم، به نظر من الان فشارها، قبلا تو مثلا کارخونه رو پاد وای میسادی، کمرت مثلا بعد 5 سال دیگه گیواب میکرد، دیگه مجبور بودی بفهمی چی بشه، وبا میگرفتی با میفهمیدی چی میشد. الان فشارها ذهنی شده. حس میکنم سایکولوژی و نوروساینس داره اینو خیلی بیشتر به نور افتاده روش و دارن تمرکز میکنن. و نکته جالب به نظر من آخه اینه که ما الان دیگه با هاردور تقریبا یکم اوکی شدیم. خب یه مقدار میفهمیمش، الان رفتیم سافره. ولی خب دوباره با همین آرتفیشال اینتلیجنس که دوباره بحث برگشتیم که الان من اگه بخوام یه ربات بسازم،
چجوری باید به این قدرت تصمیم گیری بدم، چجوری باید به این احساس بدم. چون یکی از بزرگترین سوالا اینه که مرز بین انسان و ربات کی از بین میره اگر بتونی واقعا چیزی درست کنی که غیر قابل تشخیص باشه. و به این نتیجه میرسی آخرش که بالای پیرامید، که یعنی بعد از اینکه تو تمام این نیازها و تمام این حسا رو بهش بدی، تو واقعا اگه فکر کن تکنولوژی، چون ببین تو مثلا ایمیج پروسسینگ، خب ایمیج پروسسینگ واقعا رتینای چشو نگاه میکنن ببینن چه جوری باید بسازن، یا همین پترن ریکگنیشن، یا مثلا تو بخوای ببین، تو میدونستی وقتی داری با چشات نگاه میکنی تو تقریبا فقط از این تصویری که الان تو داری میبینی 60% رو فقط داری نگاه میکنی، تمرکز تو میاری رو اون پرفرال. چشت کلا به صورت فیزیکم فقط 60-65% اینطورا رو داره واقعا میبینه. ولی تصویری که تو مغزت تو داره جنریت میشه و تو داری میبینی، اون 40% دیگر رو مغزت بر اساس تجربیات قدیم و محیطی که توش هستی داره برای جنریت میکنه و داره این تصویر رو به تو میده، ولی چش تو اینو نمیبینه. خیلی هم جالبه، اگه چش تو اینجوری کنی، چش تو اینجوری کنی، دو تا تصویر متفاوت داریم میبینی، یکی اونوری میبینی، یکی اینوری داری میبینی، مثلا خیلی عجیبه. ولی خب با خوندن ایمیج پروسسینگ تو مثلا میفهمی که آقا چشت هم داره پترن ریکگنیشن انجام میده و بعد خیلی نمیخواد پیشگو باشی که ببینی کی مرز انسان با ربات از نظر دیولپ کردن هاردورش طول خواهد کشید. بر اساس همین قوانین مورز لا و ریسرچ کردن اینا میشه تخمین زدنش واقعا، یعنی نمیخواد مثلا واقعا چیز عجیب غریبی نیست. همونطور که ایزاک آسیموف هم این سال پیش گفته، اینا رو گفته، اینا دیگه پیش بینی نیست. وقتی میفهمی که واقعا گفتن اینا پیشگویی نیست، you can actually look at the حساب شده است میشه. و سوال اساسی میرسه به همین که حالا باید بیا یه چیزای اینتنجبل رو استادی کنی، مثل همین سایکولوژی و مثل همین داستان ایموشنز. ایموشنز. و یه سوالی که توی فیلم وستفورد، کل فیلم که تیوی شو وستفورد راجع به کل این قضیه هست، اینه که آخرین قسمت قضیه اینه که تو کی باید برای یه ربات رایت قائل باشی، ارزش انسانی قائل باشی. اونم میگه از یه سری اونم از یه سری به هر حال حقوقی برخورداره. تو کی به این میرسی؟ و میرسی به اونجایی که در حال حاضر از نظر هاردور تا زمانی که تو بری جلو، ولی بزرگترین فرق اینه که انسان‌ها سافر میکنن. انسان‌ها میتونن زجر بکشن، اذیت کنن. سافرینگ به انگلیسی چی میشه؟ میتونی ستم بکشن، سافر کردن. و تو اگه توسترت بتونی بهش یه کاری برای توسترت بکنی که مثلا اونم سافر بکنه، اونم دیگه از حقوق برخورداره. تو نمیتونی توسترت رو برق بکشه که درد بکشه. یعنی توی فیلم وستفورد آخرش برمیگره به این که این پیرامید آخر قضیه، که برای اینکه بتونی واقعا ببینی کجا دیگه این مرز بین انسان و ربات از هم جدا میشه، بعد از اینکه همه کارا رو کردی، بعد از اینکه اومدی مثلا بهش گذشتم توش پروگرام کردی، و بعد آخه یواش یواش هم آخر الان جایی که سیزن 3 هم میرسه، آخر سوال اساسی اینه که آیا واقعا فریدام وجود داره یا نه؟ فریدام فیت وجود داره یا نه؟ و آخرش هم به این میرسه که آیا اصلا این سوال درستی هست یا نه؟ چون تو کد شدی آخرش هم. واقعا من و تو برای کد شدیم، آب داریم میخوریم، کد شدیم، داریم خیلی چیزا رو کد شدیم، و واقعا میتونی بگی فریدام آف چویس داری، ولی یه جورایی هم با خودت که میشینی جدی نگاه میکنی میبینی واقعا هم هر چی بوده کد شده و از اون اول کد شده. یعنی این مسیری هم که آدم کد شده بود برات. میدونی این حرف نکته قشنگی بود که میگی چه موقعی از نظر افیکلی، موقعی که درد میکشه یا رنج میکشه چیز میشه. من هیچ وقت همچین کیسی نشینه بودم، برام جالب بود، چون یعنی به نظر میاد کسایی که معتقدن این نقطه رو باید فکر کنیم میترسن از AI که ممکنه یه موقعی همین به سر 2 تا کمپن دیگه. یه سریا که میگن اصلا نه، هیچ وقت نباید بترسی از این هوش مصنوعی، ولی بعضیا میگن نه، این میتونه قدرتش حتی تواناییش بیشتر از ما باشه و ممکنه. آخه اینا هم همشو یه جورایی جواب دادن. یعنی مثلا یکی از سوالا اینطوریه که اولا که اینجوری نیست احتمالاً که یهو انسانی یا ربات میاد. اول از همه اتفاقا این مرج انجام میشه، یه چیز حالت 7 نصف سایبورگ میشه به اصطلاح. 2 تا چیپ میزنه تو دستت. بعدش خب یه بحث دیگه میشه که probably باید تراست میکنی به کلکولیشنش دیگه. میدونی، یعنی یکی از آرگومنت ها اینه که یه جمله خیلی باحالی هست تو این
تیوی شو سیلیکون ولی بود. خب که یه جا میخواستن یه وسط پروداکشن بودن، میخواستن باگای یه سافر رو فیکس بکنن، بعد به AI اکسس به کد بیس میدن، بعد AI شروع میکنه سافر رو پاک کردن. بعد اینجوری که آقا این چه وقتی چرا AI سافر رو پاک کرد؟ بعد یارو یه جمله خیلی باحالی گفت خب AI هم یه جنبه مثلا بلک باکس داره، یه جوری نمیتونی بفهمی چه اتفاقی چرا داره تصمیم میگیره. آره میگفتش که این احتمال خیلی زیاده برای اینکه این AI بخواد به این نتیجه برسه که از تمام شر همه سافرها خلاص بشه، کل سافر رو باید پاک کنه. which is statistically is correct. یارو زده بود که یعنی مثلا تو بخواد صورت مسئله رو یارو داره پاک میکنه. ولی خب این همون سوالی که ما هنوز بهش نرسیدیم که چی رو باید تو دی ان ای ربات کد کرد که این ارزش براش باشه که نباید این اسپیشیز رو بین بخوای ببری. یا من که اصلا باید میدونم ما اِوولوشن ما اینجوریه که به هر حال ما باید یه جوری خودمونو، چون ما داریم we are taking it for granted که ما قراره باشیم. من میگم میریم قراره به زودی دوباره ببین بریم اگه خودمون با 2 تا نوک نکشیم، ولی ببین تو واقعا فرض کن اگه یه نوک بزنیم 2 تا نوک به هم دیگه بزنیم تمام میشه، یعنی خاک میشیم. هستی دیگه نیست، تو کل هستی که ما تا حالا ابزرو کردیم دیگه نیست، هیچ موجود زنده دیگه نیست، دوباره میشه مات برآوت، کسی نیست دیگه ابزروش بکنه. یعنی با 2 تا نوک ما اگه خودمونو که نکشیم باید یه جوری باید اگزیست بکنیم که چانس از این که چون ببین دنیا هم قرار نیست این تو، یعنی چیزایی که حالا من دارم مطالعه میکنم شرایط کره زمینم حالا البته تو میلیون سالا اینجوری نمیمونه همینجوری آفتابیه تو هم داری بیرون، تو باید عوض شی، میدونی؟ یعنی اصلا شاک ویوایی که از طرف خورشید میاد میتونه تمام سیستم رادیویی و همه چی رو به هم بریزه. این شرایط هم اینجوری حالا پرفکت نیست. اینم یه دوره خیلی کوتاهیه که الان اصلا همین دارم میگم، یه دوره خیلی کوتاهیه که شرایط زیستی طوریه که ما الان هستیم. پس یه دلیل دیگه هم که انقدر از زندگی لذت بره شاید همین دیدها باشه. ببین همینو دارم میگم، من به دنیا نیومدم اینقدر راجع به دنیا اکسایتد بودم، من خوندم اکسایتد شدم و این حرف من اینه، میگم آدما نباید انقدر با خودشون تنها بشینن فکر بکنن که آقا من چرا اینجوری نیستم یا من چرا اونجوری نیستم یا چرا این اونجوریه من اونجوری نیستم. باید مطالعه کنی داداش. خب تو چجوری به خودت چجوری اینا رو پیدا میکنی؟ چجوری برای خودت زندگی تعریف می‌کنی؟ شاید خیلی آدما به نظر من اونجا گیرن چون دوست دارن از اون حس منفی در بیان. خلوت کنی. باید تنها راهش اینه که باید خلوت کنی. این جمله‌ای بود که اومدی تو به من گفتی دیگه سر درگیره و نمیدونم زن و بچه و از این داستانا و من بهت گفتم من واقعا باید یه مدت خیلی زیادی و من باید تنها باشم و نیاز به رفلکت کردن داری. ببین مردم بیزی ان، تو یه دقیقه یه آدمو بیار روش دوربین بزنیم از صبح خواب پا میشه درگیر صبحونه و موبایلشه تا شب، کی وقت دردی فکر کنی به این سوالا؟ پس فرق این آدم تو ولی 2 دقیقه تنها شدی دیگه، میدونی؟ یعنی به همه این سوالات تو شروع می‌کنی پرسیدن و خدا رو شکر الان تو دوره زمانی هم هستی که قرار نیست پاشی بدوی بری کتابخونه بعد از این نردبونا میذاشتن میرفتی بالای کتابو میکشیدی بیرون مثلا میرفتی صفحه 8 جوابتون. الان یه خب سوال نه، ولی من معتقد نیستم آدما اگه تنها باشن همه به اون سمت. من فکر میگم گفتی چیکار باید کرد؟ تو چه جوری فکر می‌کنی؟ چون نگاه کن من فکر کنم خیلی آدما یه جمله خیلی معروفی از یه نویسنده خوندم میگفت همه آدما میخوان به اصطلاح هیچ وقت فنا ناپذیر باشن ولی عصر جمعه بارونیشون نمیدونم با خودشون چیکار بکنن. خیلی نکته ظریفه. خب برای تو من میخوام برم جرقاش برای تو چجوریه، چون منم مثل تو هستم. یعنی من از خدامه به من 2 ساعت، من خودم اصلا توی برنامه‌ام 2 ساعت 3 ساعت هر شب میذارم که همین به اصطلاح کند و کاو و چیزایی که تو روز وقت نمی‌کنی ولی کرمه هست. تو خودت چجوری مثلا اینو تغذیه می‌کنی؟ چون نگاه کن گوگل همه دارن. خب ولی گوگل رو من فکر نمی‌کنم که همه میدونن گوگل چیه، ولی همه میدونن که گوگل میتونی سرچ کنی جواب بده ولی نمیدونن گوگل چی کارا میتونه بکنه. من می‌خوام ببینم تو چه جوری چون منم دقیقاً موافقم با، چون نکن یه نکته خیلی مهمی که از من مثلا کسایی که از ایران حالا یا مهاجرای دیگه میان اینجا میگن مثلا خیلی بحث میکنن آزادیه که درست هم. من میگم خب آزادی یعنی چی؟ مثلا میگن آزادی هر کتابی دلت میخواد بخون، فیلتر نداره، هر فیلمی رو میخوای میتونی ببینی. بعد میگی خب چند تا این کتابا رو خوندی تو؟ مثلا 10 سال اومدی هیچ وقت ندارم. منم خیلی وقت نیست. من خودم دارم سعی میکنم همینا رو توی پادکست بگم. شماره 1
منم خیلی اهل کتاب و متاب و اینا نبودم. الان فرمت کتاب رو به یه دلیل دیگه میگم چرا دوستش دارم، ولی با وجود تجربه کردن موبایل و بعد رو موبایلت پادکست و بعد رو میزنی دانلود میشه و اینا، اولا که نوع مصرف کردن اطلاعات به شکل جذابتری اومده. یعنی تو به جایی که بتونی بشینی کتاب بخونی و توی تایمی باید باشی، الان تو میدونی من کی پادکست خوندم. اون موقع که ردپین کار میکردیم من باید سوار سابوی میشدم میومدم آفیس تو کامیوت. آره تو مسیر من با کانسپت پادکست آشنا شدم 2008 2009. آره. و دایجست کردن اطلاعات، اولا سرعتش میتونی 2x کنی، حالا جز تکنیک هایی که میتونی مثلا پادکست گوش کنی، ولی خب اولا که یه نوع جدیدی از مصرف کردن اطلاعات به وجود اومد که الان اصلا میگن که شاید واقعا فرمت مثلا حالا پادکست، چون it's a new recorded history، تو داری به شکل جدیدی داری اطلاعات جدید داری ثبت میکنی. این روش تنها با نوشتن فقط پاسیبل بود تا زمان گذشته. یعنی تو فقط باید می‌نوشتی و فقط کتاب میشد. فرمتش، اکسسیبیلیتیش، ببین خیلی چیزا عوض شده. تو الان واقعا 2 تا هدفون گوشت. و من حتی یه نکته دیگه هم روی این پادکست کنم، چون منم خیلی علاقه شدید به پادکست دارم و اینو من همیشه فکر کنم، تو مثلا قبلا بلاگ می‌نوشتن دیگه، ولی بلاگ چجوری بود؟ همیشه از یه آدم میومد، یک فکر یک دونه آدمه. خب ولی پادکست، مخصوصا پادکست هایی که دیگه جا افتادن، حالا من نمیگم اونه که خیلی پروداکشن نه، ولی پادکست هایی مثل این عمدتاً 2 نفرن و این خب مثلا یه نفر میشه مجری که ثابته و آدمای، و این تصاعدی حرف جدید توش میاد. دیسکاشن هیچ وقت نداشتیم، همیشه یک به one to many بوده. دقیقاً. و این به نظر من یک تصاعدی، این شعاع اینو برده بالا. ولی به نظر من همین دنبال همین میخوام بگم. یه راجع نکته دیگه بگم، مثلا باز دارم بهت میگم، مثلا این تکنیکایی که من اینا رو شنیدم، مثلا من فهمیدم تو مثلا میتونی بری دیتای یوتیوب مثلا استادی کنی، اتفاقا ویدیوهایی که پروداکشن کاستشون کمتره خیلی پاپولار تره، به دل بیشتر میشه. آره تو مثلا تو اینستاگرام استوری تو همین الان اگه یه چیز های پروداکشن ببینی میزنی بره، ولی تبلیغ حساب میشه. آره تبلیغ حساب میشه. ولی واسه همین، یعنی مثلا منم اینجوری یعنی منم اگر مثلا نمیخوندم شاید پادکست نمیزدم. آره و من فکر کنم حالا من بیشتر دوست دارم فن و فوت‌های چجوری آدم تو این دنیای شلوغ پیدا میکنه. بالاخره تو هم سرت خیلی شلوغه و پیدا کردی یه جوری به اینو تغذیه کنی و من فکر کنم این حقا رو با هم در میون گذاشتن خیلی کمک میکنه. یه حقه دیگه هم خیلی جالبه، مثلا یکی از دوستام که مثلا مؤسس کمپانی 500px که حتما خودت تو عکاسی اونا هستن خوب میشناسیشون، اینا تورنتون دیگه، تورنتون، آره، باهاش رفته بودم قدم میزنم، ببین به من گفت من امسال توی پندمیک 160 کتاب خوندم. گفتم جون مادر دروغ نگو، یعنی واقعا 160. نمیدونم چجوری گفت ببین حقی برای من حقش بود آدیو بوک بود همش. میگه سرعت من مثلا یک کتاب بخوام تموم کنم و ببین اینا حقه است و اینا روش داره. ببین آخه آدمم با آدم متفاوته. اولا که مثلا من یه کاری که میکنم، من یه کتابو ممکنه هم آدیوشو داشته باشم هم هارد کاورشو. آره مثلا تو کامیوت مثلا ترجیح میدم آدیوشو گوش کنم، میخوام تو تخت بخوابم ترجیح میدم مثلا تکستشو بخونم. و نکتهش همینه، نکتهش اینه که مثل همون سیستم قدیم، ببین ایژوکیشن، سیستم قدیم ایژوکیشن این بود که همه رو باید مثلا کلاس یک مشکل ایژوکیشن چند تا مشکل ثابت هست دیگه. یکی این که asynchronous نیست، خب یعنی همه باید ریل تایم یه جا بشینن. دو اینکه پیس همه باید با هم یکی باشه. آقا شاید من بخوام چپتر مثلا شاید من بخوام این روی این تاپیک 1 ساعت وقت بذارم، شاید اون یکی با نیم ساعت حل میشه. و کاریکولوم هم این همه. آره و دقیقاً، یعنی مثلا آقا یه نکته دیگه خیلی لینیره. آقا شاید یکی بعد از چپتر 6 شروع کنه بعد چپتر 1 بخونه، یکی از چپتر 1 بعد شروع کنه 2 3 4 5 6 بعد بخونه. ولی این فرمت ببین، یعنی تو اولا از همه، یعنی تو خودت داری بیلد میکنی چی دوست داری بخون. من واقعا نمیفهم ملت چرا میرن دانشگاه. میفهمم میفهمم چرا، نمیفهمم اونا چرا حوصله دارن، چون هنوز پیدا نکردن. چون دلیلی که میری دانشگاه اینه که نمیدونی چی میخوای بخونی، میخوای یکی بگه. That's probably most of the time that's the case. آره خیلی ولی تو حوصله داری به خاطر یکم فکر نکردن پاش هر روز بری دانشگاه.
اینو حوصله‌شو داری، ولی حوصله 10 دقیقه فکر کردن که چیکار می‌خوای بخونی و نداری. برمیگردیم به چی؟ قبل از اینکه به فکر کردن عادت کنیم به زندگی کردن خومی. و اتفاقا همینی که میگی به نظر من خیلی ها فکر میکنن بعد از دانشگاه یادگیری تموم شده دیگه، تکرار و تکرار. و اینی که دانشگاه اصلا معمولا ملت میرن که تو محیط آکادمیک باشن برای آدمای دورش، نه به خاطر نوع انتقال اطلاعاتش. و اینا نوع انتقال اطلاعاتش که احمقانه ترین روششه، میدونی. وگرنه کلا مثلا دانشگاهی مثل MIT و استنفورد و اینا اون بحث اکادمیک کامیونیتی است، نه بحث این که چه استاد خوبی داره که مثلا حالا لزوما. آره پتانسیلتو میاره رو بیشتر تا اینکه به چی درس میده. چون کتاب کلکولس آخرش همونی که نیوتن کشف کرده دیگه، یعنی فرقی خیلی نکرده انتگرال و دیفرانسیل به اصطلاح. خب ولی به نظر من اینا روش هایی که ببین بعضیا بهترن وقتی تنها میشن ولی بعضیا نمیدونن. مثلا بعضیا واقعا نمیدونن دنیای پادکست وجود داره و نمیدونن چه به اصطلاح الماس هایی میشه پیدا کرد. یا مثلا بعضیا یوتیوب بازن بعضیا نیستن، مثلا واقعا روی یوتیوب میرن میوزیک ویدیو نگاه نمیکنن، روی یوتیوب میره سوراخ سنبه این اسپیکر رو پیدا میکنه، اون ریسرچر رو در میاره. و دیگه مثلا من دوستم جایی که تلویزیون نگاه نمیکنه، شب که میاد خونه مثلا ندارم خونه دقیق یوتیوب بازه، یعنی مثلا هر هفته 2 تا لینک 2 ساعته میفته میگه اینم نگاه کن. میگم حاجی بعد ببین روخام ذهنت هم آخه ترین میشه. یعنی مثلا کسی که داره میگه آقا من 160 کتاب خوندم، ببین مثل جیم میمونه. جیم اولش که تو میری این یه ماه اولش واقعا همت میخواد، میدونی، یعنی اصلا زده نشی بیای بیرون. ببین همه چی اینجوریه. اسکی هم بلد نباشی انقدر میخوری زمین بهت حال نمیده. پیانو هم میخوای یاد بگیری بلد نباشی داری چرت میزنی دوست حال نمیده. موقعی که یاد میگیری حال میده، یعنی کل فان بعد قضیه است، میدونی. و کتاب هم اینطوری. ببین مثلا من الان واقعا چون کتاب خوندن انگار نشستی داری با یارو حرف میزنی، میدونی. دقیقاً و شکیده حرف افکارشو داری. من واقعا بعضی موقع میشینم مقایسه میکنم. من الان برم خونه دوستم بشینیم یاوه‌گویی کنیم و چرت و پرت بگیم و هم چرت و پرت بخوریم که هم وزنم بریزه به هم آشغال بخوریم و یعنی اصلا فکر کردنم میبینم که این وره بیشتر خوش میگذره. من الان بشینم با ادامه با این آدمه که داشتم انگار صحبت میکردم یا یه منتوری دارم داره برام حرف میزنه، الان ترجیح من به گوش دادن خیلی بیشتر از با دوستام رفتن بیرونه. و من نمیگم من اینطوری ساخت، منم عوض شدم. منم مسلما دوست داشتم با رفیقم برم بیرون چیل کنم، خوش بگذرونیم، بریم کلاب. انقدر جذاب شد که واقعا کشیده تو بازی این وره. یعنی مثلا به من الان بگی باشه بریم بازی کنیم، من برم با اونا بازی کنم، میدونی، بازیش باحال‌تره. و یواش یواش دور و برت هم همینجوری میشن. حالا من و تو شاید، من مثلا چیزی که همیشه توی آنترپرنورها میبینم همینه، هی کنجکاون. مثلا تو میری دنیای کامیونیتی مثلا میبینی آنترپرنورها درباره نمیدونم میگن این تغذیه مثلا چون بولت پروف کافی، مثلا به آدم عادی بگی ممکن اصلا نشینده باشه. خب نمیگم حالا تو کار میکنی یا نه، ولی یه سری انقدر کرم دارن یا مثلا کلی میبینی درباره سایکدلیکا بلدن، رفته نگاه کرده یا رفته پرو مثلا با شامنا نمیدونم آیاواسکا زده 3 بار نه یه بار. میگه یعنی خب ببین اینا یعنی آدم کی دوره برشه میگن دیگه تا اوریج 5 نفری هستی که خیلی باشون. و من همیشه فکر کردم اگه این واقعا صحت داشته باشه که تو اوریج 5 نفری هستی که خیلی بیشتر میبینیشون در تماسی، یه حقه میشه زد. این 5 نفر میتونن 5 تا نویسنده باشن تو کتاباشو بخونی یا 5 تا پادکست. یعنی من ممکنه نتونم با تیم فریس رفیق باشم، ولی من میتونم تیم فریس رو بذارم تو گوشام و حسقیشت، میدونی، و دقیقاً میری تو ذهن. و من این کارو با پادکست الان تو باورت نمیشه. من الان دارم با تو حرف میزنم، واقعا یه چیزی هولوش 1000 نفر آدم دور ما الان نشستن و دارن با ما به این حرفا گوش میکنن و تنها نیستیم. ایمیج قشنگی ساختی و آخه واقعا هم اینجوریه، میدونی، یعنی یه اسپاتلایت، یه حس عجیبی بهم داره اینو گفتی. آره بعد یه راهی پیدا کنیم بقیه بچه‌ها رو بیاریم تو. چیز دیگه کلاب هاوس همینه. باید یه اپیزود کلاب هاوس بزنی. کلاب هاوس رقیبه ولی که ولی چیزه پوینت اینه که میشه به نظر من ما میتونیم و قشنگی دنیای اینترنت همینه که ما میتونیم
مهم نیست تو چه موقعیتی باشیم، یعنی نه هزینه وره، نه کسی جلومونه گرفته، نه دانش عجیب غریبی میخواد. یعنی هممون تلفن داریم، هممون اپلیکیشن ها رو داریم، هممون دسترسی رو داریم. و یه نکته خیلی قشنگی که من باز یاد گرفتم اینه که ببین ما الان توی قدیما مثلا به اصطلاح دانشمند روز کسی بود که مثلا 30 تا کتاب خونده بود، مثلا هیچ کی دیگه نخونده، مکتب میرفتن، خب اطلاعات داشت. الان دنیاییه که دنیای خب اطلاعات همه دارن، حالا کی نخبه میشه کی نمیشه. خب یه یاروی هست به اسم آقای کوین کلی، خیلی آدم جالبیه، به اصطلاح فیوچریست توی دنیای تکنولوژی که پیش بینی میکنه آیندهش چی میشه. خیلی آدم خاکی و جالبیه و مثلا کسی که کمک کرده به اسپیلبرگ وقتی فیلمنامه ماینورتی ریپورت می نوشتن و خیلی آینده نگر بوده، مثلا جزء کسایی بوده که تاثیرگذار بوده رو اون که نوشته. ولی نکته‌ای که میگفت نگاه کن، توی دنیایی که خیلی اطلاعات هست چجوری متمایز میشه از بقیه؟ اینه که تو چه سوالی میپرسی. خب و اینو تو فکر کن، مثلا تو میگی که مردم فکر کنن گوگل فقط گوگل ولی نمیدونن چه کارایی میکنه. ببین میتونی از بیسیک ترینش شروع کنی. گوگل کوئری سینتکس داره که خیلی آدما اینو نمیدونن. تو یه به اضافه بذاری کنار یه کلمه، یه منها بذاری کنار، یه تیلدا بذاری، 2 تا کوت بذاری، اصلا کوئری یه چیز دیگه میشه و این بیسیک ترینشه. 2 من مطمئنم خیلی این تجربه دارن ولی همه باز نه. اینی که مثلا دیدی یه چیز دنبال یه چیزی هست، یه کوئری میزنی، صفحه اول نگاه میکنی جواب نمیده، این کوئری رو عوض میکنی، یه جوری دیگه سوال رو میزنی. این یه نکته خیلی مهمه. باید با این صفحه 5 جوابه، تو سوالتو باید یه جوری عوض کنی. خب ببین این نکته‌ای که تو گفتی انترپرنورها اینطوری هم میدونی چرا؟ چون انترپرنورها حالا توی این کاتگوری که من تو ازش میفهمیم، به بدنت هم به انسان هم، تو به همین بحث سایکولوژی کامپاس you look at it as a software. تو داری به عنوان یه سافت‌ور داری بهش نگاه می‌کنی. یعنی الان این بحث مغز تو هم نرم افزاره که تو داری چون داری همون رفتار رو باش میکنی و قبلا دیدی چجوری، چون تو وقتی واقعا به این نتیجه رسیدی که کد و مغزت خیلی با هم فرقی ندارن، it's actually یه همونه، شباهتش پیدا آره، و شروع میکنی مغزت هم همونطوری، تو میفهمی کد چه اتفاقی میفته، تو میفهمی چی میشه، یهو مثلا سرت برمیگرده، خب شروع میکنی رو سافر خودت کار کردن. سر ترایب هم حالا من خیلی دیدم تو کامنت هم میگن آقا یعنی ترایب حرف زدی نگفتی چیه، ولی ما همین قضیه رو هم داریم رو اینترنت. من احساس می‌کنم اینترنت همچنان OS نداره. البته دنبال این نیستم که بگم قراره یه سافر درست بکنیم که اینترنت رو منیج بکنه، چون اصلا خلاف کانسپت اینترنت. ولی هنوز تو وقتی میخوای یه سوسایتی درست کنی، ترایب درست کنی، خب کی لوله کشیشو کرده، کی برق رسانیشو داره میکنه، کی مثلا بانکش. ما الان اون سافر رو درست می‌کنیم. تو اگه میخوای یه کامیتی درست بکنی، این کامپوننت‌های برا کردن شهر رو داشته باشی و یه جورایی OS سوشال نتورک ما داریم درست میکنیم. یعنی یه سافت وری داریم درست میکنیم که آره دیگه، شما مثلا من جوری که ترایب رو میبینم، حالا یه انالوژی دیگه، همون کاری که نگاه کن وردپرس اومد یه پلتفرم ساخت که تو اگه میخوای اطلاع رسانی کنی out of the box داری. شاپیفای اومد گفت یه پلتفرم بزنید برای که مغازه میخوای بزنید. شما دارید برای کامیونیتی ساختن، برای گروه ساختن و این اجازه میده که الان خیلی کامیونیتی های جذابی بیاد دیگه و این بیهیویر آدما رو هم عوض میکنه. کامیونیتی دیگه هم مثلا فقط الان همه چی سوشیاله، یعنی همه سافر سوشیالن، همه کارا سوشیالن. دلیلی که من تو این پادکست چون قبلا شاید این پادکست هم شاید قبلا هم میکروفون بوده میتونی ذات ثبت کنی ولی خب فکر کنم چون سوشیال شده و همه چی رو تو میتونی خیلی راحت تر دیستریبیوشن هم اضافه شده. بله، بحث دیستریبیوشن هم خیلی مهمه. تمام اینا دست به دست هم. ببین این من عاشق کامپاوند قضیه‌ام. میدونی کامپاوند این که یه چند تا اتفاق رو هم یهو نتیجهش خیلی میتونه گنده بشه رو من خیلی حال میکنم باش. نه آره بالاخره ببین تغییر هم میتونه خیلی هیجان انگیز باشه هم خیلی ترسناک و الان ما همین که میگی کامپاوند که میگی واقعا همینه، یعنی تغییرها انقدر زیاد شده و خب اگه به نظر من هرچی بیشتر بفهمیش بیشتر میتونی باش لذت ببری، چون حس نمی‌کنی کنترل از دست رفته. بعضی که
مثلا بعضی هستن میگه بابا یه اپ باید بذاری این کارو بکنی، ای بابا اپ بذارم مثلا خب دیگه این دیگه جزء، یعنی اپ اینستال کردن شده افورت برای بعضیا. بابا این بدبختا رفتن هزاران 100,000 لا خرج کردن زحمت این اپو یه دکمه اینستال مثلا زورت میاد بزنی. خب اون مسلما تو حس میکنی تحت سلطه این هستی، جایی که جوری که معناتو نگاه میکنیم اینا ابزارمونه. البته در واقعیت الان یه جوری شده ها، چون من بعضی صبح چون من واقعا صبح تا شب دارم، مثلا الان توی این بازه زمانی خاص 24 واقعا دارم کار میکنم، ذهن درگیر و کار ماراتونی دارم کار میکنم. بعضی موقع من اینجوریه که کامپیوتره من استخدام کرده یا من کامپیوتر استخدام کردم، من دارم برای این کار میکنم یا این داره برای من کار میکنه. نه دیگه آره این حرفت کاملا. ولی خب دقیق ببین دلیلی که من راجع به ترایب اکسایتدم اینه که من دارم تولی رو میسازم که اگه باشه من کلی از ایده‌هامو سریع اوت اف دی باکس میسازم. ولی نکتهش این بوده که هر بار که ما می‌خواستیم یه استارتاپ بسازیم باید میرفتی 1000 تا از بیخوبون، باید انجینیر باید استخدام کنی، آدم باید بگیری، باید میدونی هر کاری می‌خوای بکنی نباید اینجوری باشه. میدونی من الان دیگه تو وقتی یه استارتاپ درست می‌کنی دیگه راجع به تکنولوژیش نیست، راجع به نیست که چقدر تو سرویست خیلی تکنولوژیش بالاتر و خفن‌تره، راجع به کامیونیتی است که داری میسازی. مثل همین پادکسته، راجع به کیفیت میکروفون من و اینا نیست. یعنی قبلا همینجوری بود دیگه. قبلا تو برای اینکه مثلا می‌تونی پادکست داشته باشی مثلا باید شبخیستوری باید می‌بودی، بعد می‌رفتی با هات‌ورد قرارداد می‌بستی، رفتی دوربین مثلا فیلمبرداری بیشتر تأثیرش مهم شده این روزا. من الان ولی هنوز برای اینکه تو یه سایتی درست کنی که فانکشنال باشه و کار بکنه و اینا، ریل استیت ایجنت وبسایت نمیخواد، کامیونیتی میخواد که کلاینتاش برن اون تو فالو کنن پراجکت هایی که میخوان، بیس آن فالو کردن نیوزلتر جنریت شه، آپدیت ها رو همونجا که خودش میذاره تو اون گروپ براشون بره. آدما دیگه وبسایت نمیخوان. وبسایت یه چیز استاتیک وان تو منیه. کامیونیتی پلتفرم از تو منی. کامیونیتی پلتفرم پادکست روی وب. میدونی نکته قشنگ انالوژی. آره به خاطری که یه ارگانیسم میشه برای خودش. میدونی یعنی همون وان تو منی نیست که من کی برم پابلشو بزنم بقیه بفهمن، میتونن از هم فید کنن میتونن. ولی خب ببین اون ور سکه هم یادمون نره، چون نگاه کن با همین کامیونیتی تو میتونی یه کامیونیتی منفی درست کنی، تأثیری که میتونی بذاری و مشکلی که مثلا کمپانی مثل فیسبوک خیلی 2 ساله درگیرشن دقیقاً همینه دیگه. آره ولی میدونم به کدوم سمت داری میری، ولی از اونجایی که همینطوری که من و تو داریم مواجه میشیم با این کانسپت ها، من احساس میکنم که اتفاقا از همینا اکسایتدم. چون تو همیشه چون چیزی که ما تو دنیا دیدیم اینه که کورپوریت های شیطانی و اویلو دارن دنیا رو خراب میکنن، ولی تو وقتی ایلان ماسک یا مثلا چون خود من و تو ببین به هر حال من و تو یکی از دلایلی که تونستیم خودمون رو یکم ادوکییت بکنیم راجع به این موضوع به خاطر اینکه رفتیم توی این قضیه و تو این قضیه میریم، معمولا من احساس میکنم بیشتر تو به فهم دنیا پی میبری. یعنی من واقعا فکر نمی کنم که بیل گیتس، ایلان ماسک اصلا نمیتونن اویلشن یه جورایی، میدونی، چون تو هر چقدر این ور قضیه رو میبینی و به درکش و به آندرستندینگش میرسی دورتر از اون آره اصلا دور میشی از تو اصلا دلیلی من نمیبینم که بخوای اونوری اویلیش بشی. تو واقعا به پروگرس خیلی فکر میکنی. حالا ممکنه، ولی نمیگم اعتماد به همه تصمیماشون، اون یه بحث دیگه است، ولی نیتش نیت صافیه. نمیدونم هم چرا مثلا نمیتونم رو کلمه بگمش، ولی نمیدونم که مثلا من لزوما مدیر یه شرکت گنده رو مثلا نه نمی‌کنی چون که فکر شرکت ها اومدن مثلا اینجوری من نمیبینم. خیلی باید پازیتیو تینکینگ می‌داشتی که الان به اونجا رسیدی. نمیتونی ببین دنیا با تمام این اتفاقای بعدی که مثلا توش داره میفته و یه سری آدم این استانداردهایی که وجود نداره و همه به اندازه هم مثلا رایت ندارن و همه به اندازه دنیا فیر نیست و بر این همه داره خلاف انجام میشه و این همه دارن کلا سر هم دیگه میذارن و اینا، ولی مثل اون آب رودخونه داره جهت خودش رو ولی پیدا میکنه. یعنی هر کاریش بکنی خلاف طبیعت نمیتونی بری، هر کاریش بکنی. و من احساس میکنم که فقط با
تو باید، یعنی اگه میخوای خیلی راه بری، یعنی اپل و اینا خیلی نمیتونن اتفاقا اشتباه رفته باشن و این اصلا به اینجا نمیرسه. منم مثل تو، من بینشم بیشتر مثبت به زندگی، یعنی آدم‌های خوب بیشتر از بدن. حتی راه دیگه هم نداری، یعنی اینجوری نیست که بینشامون هم مثبته. اگه اون یکی رو انتخاب کنیم الان اینجا نبودیم، داشتیم الان یه جا نشسته داشتیم مواد می‌زدیم. آره بینش مسلماً یک قدرتیه که تو آدما نهفته است و حداقل معدود کنترلی که خودت داری میتونی حداقل دنیا رو، به قول یکی میگه آقا به خیال نصف لیوان پره یا خالیه، بریز توی لیوان کوچیک‌تر پر میشه. گفتم اینم یه دیده دیگه بریزش. خلاص حالا یه نکته که گفتی می‌خواستی صحبت کنی درباره ایمیگریشن بود. میخوای بریم توش؟ آره چون اصلا صحبتی نکردیم، گفتیم بذاریم. من فکر کنم اگه مثلا خیلی کاش محدودیت زمانی نداشتیم، نه از طرف من، از اینکه پادکست 2-3 ساعته من خیلی پایه، چون من واقعا با تو صحبت میکنم میریم شاید تا صبح بریم. ولی یکی از چیزایی که خیلی از من توی ببین خیلی جالب شده الان به یه سری رسیدیم، ملت مثلا دی ام میزنن، مثلا مسیج میزنن آقا میشه لطفاً راجع به این موضوع تقاضا باریکالله. آره مثلا راجع به این موضوع میخوان صحبت بکنن و منم که اکسپرت این قضیه نیستم. ما فقط سعی ببین این من همیشه گفتم من به عنوان تو پادکست به عنوان اتوریتی دلالی، من اونم سیم کارتون پشت مال سفره. من خودمو به عنوان یه اتوریتی که میدونه حرف نمیزنم. من صرفاً چیزایی که میدونیم من اینجوری جمع‌آوری اطلاعات بیشتر میگم آقا من مهاجرت کردم به واسطه تنها بودن و نوع زندگی که انتخاب کردم که یه مقداری باید گیلیمتو فعلا از آب بکشی و خیلی سخته و اینا و دوستام هم پیشم نیستن. من زمان بیشتری، حالا فعلا تو ایران داری عشق میکنی یا داری کار دیگه میکنی، اینو اصلا به حالت بدی نمیگم، شرایطی به وجود اومده که من بیشتر وقت گذاشتم روی اینترنت، یه سری چیزا رو خوندم تا شده من یه سری چکیده اگه بتونم میگم، یا اگه چیزی دیدیم دارم میگم. اتوریتیش نیستم. شاید تو مثلا اگه رفتی جیم تو جیم راجع به جیم میپرسن. آره نه حرف درسته. آره تو توی DMZ که یکی از اکسلراتور یا شتاب دهنده که ما تو ایران کلمه هم شده جا افتاد، البته یکی از شتاب دهندهایی که مال دانشگاه رایرسون تورنتو هست، تو آنترپرنور رزیدنس بودی. منم بودم، من ولی بعد از فول تایم شدن ترایبم واقعا دیگه نستم. مثلا فکر کنم به منم یه جورایی مثلا بی زباله اینجوری با این وضع اومدنه دیگه میخوای یا نه یا بهتره. یعنی من خودم حتی قبل از اینو بگن دیگه وقت نداشتم فول تایم. آره نمیدونم تو هنوز هستی؟ آره اوکی. خب DMZ روی یکی این که خیلی خیلی الان یکی از بابترین ویزاها استارتاپ ویزاست و یکی از حالا به خاطر شرایط کشورمون هم خب حالا شرایط کشورم برای یارو میخواد رو پروژهش کار کنه، نمیخواد وایسه ببینه حالا ایرانش چی میشه، میخواد کار کنه رو پروژهش دیگه، شده بر بهانه میخواد بیاد بیرون. و استارتاپ ویزا الان یکی از هات‌ترین و داغ‌ترین روش‌هایی که و خب منم تو اون کامیتی که استارتاپ‌ها رو اپروو می‌کردن بودم. تو هم بودی تو اون کامیتی؟ یه کامیتی بود که مثلا یه دوره‌ای باید استارتاپ تو یکیش یادمه من و تو جلسه بودیم. بعد دو تا سوالی که خیلی میدونم برای ملت جذابه. یکی این که از DMZ و نوع اکسلراتور و شتاب دهنده توی اینجا الان تجربه که اونجا داری رو برام بگو و دو از استارتاپ ویزا برام بگو. یه ایده هم بدم که مثلا بتونید بکنید تنگش. من خیلی مسیج میگیرم ملت اینجوریان که آقا ما یه ایده داریم، شرایط استارتاپ ویزا چیه میدونی؟ و من الان میخوام یه مقداری اونو بازش کنیم. آره اینقدر هم دیگه راحت نیست. تو ایده دارم که منم ایده دارم آجی، مادرم هم چند تا ایده دارم. نه دقیقاً حرفت اتفاقا نکته خوبیه، چون خیلی وقتا آدما فکر کنن این سوراخ دعا و دیگه مثلا بریم و دیگه به همه میدن اینجوری، یعنی ویزا میدن اینجوری. البته نکته همون حرفی که خودت زدی، منم اینجوری نیست که صاحب نظرم بیشتر دارم چیزایی که شنیدم و یاد گرفتم حالا در جریان بذاریم، چون بد نیست در اشتراک بذاریم تا اونجا. ببین اول از همه DMZ همونطور که گفتی خودشون حالا اینا هم اینکیوبیترن هم اکسلراتور یا شتاب دهنده، که فرقی که دارن با بقیه‌شون
که البته یه سری چیزا در سال جدید قرار عوض بشه اینه که اینا نان پروفیتن، یعنی جز معدود کسایی هستن که مثلا سهام نمیگرفتن. حتی فقط دی ام زی ها فقط دی ام زی، نه فقط دی ام زی، فقط پس راجع دی ام زی صحبت می‌کنیم. ولی اینا کمک میکنن به هر حال به از ادوایزر بد میدن، با بیزنس ریلیشنشیپ برات باز میکنن، نمیدونم اینوستر میارن، کمک میکنن که تو سر پا بشی به عنوان که میگم البته پروگراماشون در سال جدید داره خیلی عوض میشه، چون 2 تا ارگانایزیشن دارن تلفیق میشن، یکی دی ام زی قدیم و یکی دی ام زی ونچرز که قبلا اسمش بود RFI، حالا اگه کسی داد. اینا تلفیق شدن و به اصطلاح مدیر عاملشون یکی شده که حالا اینا بیشتر میخوان به یه سمت هایی برن که منم خیلی یعنی اطلاعات زیادی ندارم، ولی بیشتر میخوان دراز مدت تر کمپانی باشون باشه، بیشتر کمکشون کنن در زمینهای دیگه. حالا بعد اینو وصلش کنیم به استارتاپ ویزا و بعد به همون که من یه ایده دارم چجوری بیام. ببین استارتاپ ویزا یه نکته که حتما دوستان باید بخونن، خیلی هم نکته مهمی و نکته جالبی درباره دولت کانادا. شما هر سوال دولتی داری، وبسایت دولت کانادا طرف نداره. یعنی من تا حالا نشده هیچ سوالی درباره تکس، ایمیگریشن از نوعای متفاوت و غیره داشته باشم و نرم خودم بگردم و دقیقاً بعدم که مثلا وکیل رو میبینم همون اطلاعات من دقیقاً، چون اگه فقط وقت بذاری بخونی و درباره استارتاپ ویزا خیلی من یه مقدار مطالعه کردم، خیلی اطلاعات دارن و این مهم اینه که سایت ما رو خود دولت باشه که آخرش از توش GIC داره، نمیدونم مخففه چیه. اینجوری که استراکچر شده اینه که یه سری ارگانایزیشن ها از جمله DMZ در تمام سطح کشور هستن که اینا اجازه دارن استارتاپ ویزا رو صادر کنن. خب که مثلا اینا اینکیوبیتر هستن و چندین تو تورنتو هستن، یه سریشون تو ونکوور هستن و فکر کنم غیره. من فکر کنم یه کار باحالی هم که کرده، یه جوری ایمیگریشن یکی از آرمای دو دیلیجنسش رو داده به اینا، یعنی گفته آقا ما که می‌خوایم آدم بیاریم، دقیقاً برو شما این کاره هستی، شما بررسی کن کیو باید بیاریم. دقیقاً. خیلی کار باحالی کردن به نظر من. خیلی کار باحالی کردن، ولی پشت پرده به این راحتی‌ها ویزا نمیدن. یعنی اینه که چه جوری، حالا با اطلاعاتی که من جمع آوری کردم اینه که اول از همه که یک سال و نیمی طول کشید که اصلا DMZ حداقل با اطلاعاتی که من دارم شروع کرد به این توجه نشون دادن و بگن آقا بیا از این استفاده کنیم، از کشورهای دیگه کسی بیاد. خب دوم از همه با ایده به کسی چیز نمیدن. باید تو پروداکت تو تا حدی ساخته باشی، باید فروش داشته باشی. یعنی اینا میخوان، چون خیلی به اصطلاح من فکر کنم عدد نانوشته‌اش که البته برای ایران زیاد میشه، $20,000 در ماه باید ریونیو داشته باشی. میتونه باشه، ولی ببین میتونه همون 15,000 تا 20,000 $. حالا بعضی وقتا اگه مثلا خیلی کارت درست باشه ممکنه بیشتر کمتر حاضر باشن بگیرن، ولی همون حدودا باید باشه، در درآمد کمپانی باشه و اینا یه مقدار اسم و رسمیه. یعنی اینا نمیخوان همینجوری هم ویزا بدن، چون که مشکلی که دارن اگر این ویزا رو بدن بعد یه سال مثلا کمپانی بیاد تخته بشه، این مسک خیلی، من با خود اعضای DMZ میگیری. آره، ولی برای DMZ خیلی بد تموم میشه، چون اینا جوری اینا رو ستاپ کردن که آقا اینا میان ما میخوایم توی کانادا کار درست کنن برای بقیه، یعنی همینجوری کیلویی ندید. یه نکته خیلی جالب حالا در خصوص ایران گفتن، من با بچهای DMZ صحبت میکردم با مسئولین، اینه که میگفتم ما اتفاقا ایران جز 2 تا کشوریه که بیشتر از همه درخواستی میگیریم برای این. تکسارز من سالی چقدر با ایرانی حال آره خیلی حال میکنه اون شخصا، آره، ولی میگفت فقط برای این 2 تا کشور یه اپرووال دانشگاه رایرسون هم لازمه. یعنی فقط خود DMZ نیست، اگه از ایران تقاضا باشه گفتن خود دانشگاه رایرسون هم باید اپرووال بده. این توی اون جلسه‌های تاییدی که بعد استارتاپ‌ها رو تایید می‌کردیم، من یادم یه سوالی همیشه می‌پرسیدن مخصوصا از کشورهایی مثل ایران و سوریه و اینجور کشورها، اینی که اینا هدفشون ایمیگریشن یا هدفشون شرکت هست. دقیقاً. و روی ایران و اینا فوکس میشن چون میدونن خیلی میخوان فقط به بهانه استارتاپ ویزا بیان بیرون. یا اینو شما باید نمیتونیم کلک بزنی، باید با عدد و رقم و بیزنس مدل واقعا باید جدی باشی و داری کارم میکنی. اینه، یعنی به نظر خلاصش اینه که واقعا کسی که به بهانه از ایران زدن بیرون نمیتونی با استارتاپ ویزا بیای بیرون.
به نظر من 100% نه. تا اون در حرفت خیلی درسته و میدونی، ولی من فکر میکنم یه راه حلی. حالا من خودم الان 23 سال از ایران اومدم بیرون و من فقط یه بار 4 سال پیش که اومدم خودت هم دیدم، بیشتر نیومدم ایران. ولی من ایران که بودم خب بالاخره 18 سالی هم چیزی بود ایران نبودم، یا 18 19 سال بود نبودم. تو آفیس اولیه ریحون اومدی؟ آره. که برای من خیلی جالب بود، داشتم این پدیده ایران رو نگاه می‌کردم، یاد می‌گرفتم چه اتفاقایی داره میفته. هم خودت دیدم، یه مقدار درباره استارتاپ‌ها با هم صحبت کردیم. ولی من همیشه فکر کنم توی اونایی که توی ایران بالاخره من متوجه شدم که توانایی‌های خیلی زیادی توی ایرانه. چند سال 4 سال پیش که اونجا بودم، دقیقاً همین ماه هم بود فکر کنم 4 سال پیش، و به این فکر گفتم که ببین مسلماً خب بالاخره خیلی دوست دارم بیان اینور آب خارج از کشور و ممکنه سختشون باشه، و من همیشه فکر کنم یه پای وسطی میتونه باشه و اون چیه؟ و اینه که یواش یواش شروع کنم با کمپانی‌های خارجی کار کردن. و من خودم فکر میکنم این اتفاق برای کشورهای بلوک شرق اروپا افتاده، طی 10 سال اخیر کشورهای امریکای جنوبی افتاده و اینا الان نرخاشون با اینکه خیلی پایین بود الان خیلی اومده بالا. و الان تالنتی که تو ایران هست به نظر من خیلی جا داره برای رشد، و اینکه خب انگلیسی زبون، یعنی انگلیسی کاملا میتونن خیلی صحبت کنن، تواناییاشو دارن و در کل با علم غرب یا علم مثلا ساختن پروداکت اینا در جریان نیست که از صفر دارن شروع میکنن. خب من همیشه فکر کنم یه مرحله وسطی این میتونه باشه، چون میتونی اول اصلا یاد بگی در کنارش کمپانی خودت تا حدی بسازی، به یه نقطه‌ای برسونی و اپلای کنی، یا اینکه حتی اگه کمپانی نخوای بزنی، مخصوصا با دوران کووید، اینه که شما ممکنه استخدام بشی. یعنی شما مثلا ممکنه 6 ماه از راه دور کار کنی، 1 سال از راه دور، اگه خوششون بیاد کارهای ویزا تا انجام بدن بتونی بیا اینجا، که میدونم خودت هم داری برای کمپانی یه سری این کارا میکنی. من خودم هم از وقتی که از ایران اومدم گفتم برای کمپانی جدیدم میخوام از نیروهای ایران استفاده کنم. الان دیزاینر ما تو ایرانه، تو خود تهران نشسته. ولی من فکر میکنم که این قضیه الان به خاطر سانکشن‌ها ولی غیر قانونیه. از نظر قانونیش نمیدونم، مسلماً پرداخت پول و اینا باید نداریم با کشورهای تحریم کار. خیلی این که یکی از ستم‌ترین قسمت‌های قضیه است، میدونی، یعنی یه جورایی فکر کن مثلا میتونی به هموطنت کمک کنی، اجازه نده، ولی اجازه نمیده. از نظر اونو نمیدونم، مسلماً در سایزهای بالا این چیزا خیلی مهم‌تره، ولی من مسلماً پرداخت پول و اینجور چیزا سخته، ولی خب همه یکی و اینور آب دارن که ولی میگم یه روشی به هر حال باید نزدیک‌تر بشین. یعنی همیشه این نیست که من میتونم بیام اینور یا نه، ممکنه تدریجی بشه توی 2 سال اومد. و ولی چیزه یه ذره این نیست که خیلی هم آسون باشه. همون حرفی که خودت زدی که آقا ما یه ایده داریم، در رو واکن بیایم اونجا ببینیم چی کارش بکنیم. و میدونم یه سری شرکت هم تو ایران هستن که همه این کارا رو برات میکنن، چه جوریش اصلا نمیدونم، ولی میان یه شرکت زیر اسمت میزنن، فقط پول میگیرن و ممکنه چند نفر رو مثلا پارتنر اسپانسرت میکنن دیگه، اسپانسرت میکنن به عنوان برای جاب آفر بهت میدن در حقیقت. نه از همون استارتاپ ویزا. یعنی تو رو به عنوان یه فاوندر سرمایه گذار میارن. این یکم منم اینو شنیدم، این یکم سیستم مثل کلا برداری، یعنی خیلی کار لجیتی نیست. مثل که نمیدونم پول مثلا میگم ما فاندینگ گرفتیم به بهانه اینکه میگن اون پول رو فاندینگ ما گرفتیم. منم دقیقاً نمیدونم چه جوری کار هر کاری رو در میارن دیگه. یه سوراخی توش پیدا میکنن دیگه گوه بزنن. آره نمیدونم، اونو من واقعا در جریان جزئیاتش نیستم، ولی میدونم تو تورنتو تبلیغ میکنم، میدونم آفیس حالا اینم برمی‌دارن. استارتاپ ویزا دوره برمی‌دارن. حالا ان شاءالله با تحریما رو بردارن با سیستم‌های جدید امریکا. من که دلم روش. ببین ایران باورت میشه رو بخوام از این سری که مثلا من همیشه فکر می‌کردم من میام کانادا از بچه‌های خارجی از مثلا از الکس استفاده میکنم، ولی همون برگشتی. آره مثلا اینجوری بودم، محمود و آوا. بعد دیدم ببین واقعا بچه‌ای ایرانی خیلی خفنن. من الان به این نتیجه رسیدم، یعنی من الان رزومه که میگیرم اسم فارسی، اگه اسم ایرانی میبینم رزومه اون اول چک میکنم، چون احتمال میدونم خیلی کارش خفن‌تر باشه. سختی کشیده ما. خب آره دیگه، چون محدودیت آدمو بالاخره چیز میکنه، شکوفا میکنه. آره پس استارتاپ ویزا کشکی نیست، باید شرکت
باید در حقیقت کلمه استارتاپ فکر کنم توش یکم غلط برانگیزه. استارتاپ به معنی شروع میخوای بکنی نه شروع کردی، داری کار میکنی، جدی هستی. اینا دنبال این نیستن که ریسک بکنن یه استارتاپ بیاد اینجا تازه شروع بکنه و فلشه. اینا دنبال یه اتفاقا استارتاپ هستن که میخواد اکسپند کنه، یعنی میخواد بیاد تو دنیای امریکای شمالی بازاریابی کنه و این یکی از نکتهایی که براش خیلی مهمه. یعنی اگه ایدت اینجا معنای بیزنس خیلی نداشته باشه ممکنه اصلا به خاطر اون ردت کنن برای اکسپند کردن. آره من DMZ یه سری از بچه‌هایی که خیلی کارشون قویه از ایران میشناختم و به DMZ معرفی کردم. گیم میسازن، بازی میسازن، میگم بازی در حد مثلا رایت گیمز، مثلا بازی خفن موبایل میسازن. ولی اینو فقط صرفا میگم برای اونایی که شاید دارن گیم کمپانی دارن تو ایران هم مثلا بهش فکر کنن. DMZ حداقل گفتش که ما اصلا رو کمپانی رو کاتگوری گیم ما الان اصلا تمرکز نمی‌کنیم، ولی تک استارز میدونم پای است گیم. تک استارز همه جو پای است. اون با ایرانی هم خیلی آره. واقعا ببین منم تازه جدید، من امروز اتفاقا داشتم با یه نفر دیگه صحبت می‌کردم، بهش گفتم که من جدیداً ایرانی‌ها احساس می‌کنم به یه لول از مچیتی رسیدیم هممون، یعنی از نسل گذشته تا الان خیلی قوی‌تر همه رو دارم می‌بینم. یکم همه دیپ‌ترن، یعنی یه مقداری همه واقعا ایرانی‌ها رو بشکافی، واسه همین واقعا باید 1.5 ساعت با ملت باید وقت بذاری. تو 20 دقیقه یارو چیز نمی‌کنه، رو نمی‌کنه، طول می‌کشه برید لایه‌های. اتفاقا داشتم با یکی از بچه‌ها صحبت می‌کردم، به من گفتش که آقا پادکست تو 1.5 ساعت همه فکر می‌کنن چقدر زیاده، ولی اصلا ما خودمون پادکست داریم سر 20 دقیقه اصلا کسی خودشو نشون نمیده تا یخش باز شد راه بیفته و میدونی اینا. نه آره در کل بالاخره حالا پادکست بجاش، ولی در کل ایرانی‌ها هم سختی زیاد کشیدن بالاخره نوآوری میاره و جامعه یه چیزی فکوری داریم، یعنی دوست داره یاد بگیره، دوست داره فکر کنه و تاریخچه‌مون نشون داده هم تو ادبیاتمون هست، هم توی طرز فکرها، تو هنرمون خیلی از بالاخره کالچر داریم دیگه آقا، تمدن داریم، یعنی تمدن تو بالاخره تأثیرشو میذاره. حالا نمیگم من تمدن رو ساختم، ولی اون تأثیر چند هزار ساله رو منم میاد دیگه، بالاخره اون هویتت میشه، یه مقداری ارزش گذاری ها میشه. نه ایرانی خیلی حرف برای گفتن میتونن داشته باشن. آره و به نظر من یه انوایرمنت ریلکس تری. ما ایرانی ها همه چیمون خیلی آخه تو تلویزیون و یا مثلا همینجوری حرف میزنیم، ولی ببین آخه خوبی انگلیسی اینه که مثلا حرف زدنش و نوشتنش تقریبا عین همه. میدونی فارسی مثلا داریم اینجوریم که چطوری، بعد یهو مینویسی میشه چطور خوب هستید، چرا اینقدر جمله یه انوایرمنت خیلی ریلکسری ما باید برای خودمون درست بکنیم که بتونیم همه حرفا رو بشنویم. یه مورد دیگه هم میخوام راجعش باهات صحبت بکنم چون موضوع جذابی هست، همین راجع به سایکولوژی کامپس. خب به خاطر اینکه من خودم شخصا دارم سعی میکنم این اینفورمیشن رو ببین، در هر صورت ما کاری که من و تو داریم میکنیم، چه حالا من تو فرمت پادکست، تو فرمت بیزنس خودت، دایجستبل کردن اینفورمیشن. فکر کنم تو فرمت بایت سایز داریم مثلا، دقیقاً مایکرو هابیت. آره که خیلی سریعتر هم میتونی مصرف کنی، دایجستش بکنی و برات استیک بکنه. یه ایده هم من دارم که ایده رو من الان اتفاقا میخوام باهات صحبتشو بکنم تو همین الان پادکست. این ایده رو من خیلی وقت دارم، خب و خیلی ایده دیگه، مثلا اورنوت، چون من الان نوت تیکینگ اپم رو نوشنه، ولی از اورنوت دیگه اینقدر زیاد شده نمیخوام ایمپورتش کنم. نه میخوام ادامه دارم میدم. یعنی مثلا من مثلا پرسونال جورنالمو نمیدونم اینا تو اورنوت مثلا، ولی دیگه مثلا از PR سال مثلا سویچ کردم نوشن، ولی هنوز یه سری اتفاق اونجا میفته. و یه ایده لیستی دارم که خیلی از این ایده ها رو من معتقدم که باید با ترایب انجامش بدم، به جای اینکه برم یه کمپانی دوباره بسازم، انجینیر دوباره بیاریم و چند بار باید تو زندگیت برای هر استارتاپ نوتیفیکیشن سیستم بسازی، یا لاگین. آره چند بار لاگین بسازی بس دیگه. بعد و خب میدونی چند درصد آدما رو ببین، الان نکته استارتاپ اینه که کل اینترنت توسط 1% پاپولیشن دنیا ساخته شده، یعنی in terms of development structureش و اینا، و به خاطر اینکه سخته. ولی تو اگه
ولی حالا تو اینستاگرام رو نگاه کن، تو قدرت رو بده دست مردم، ببین چی برات میسازن. ولی دیگه حاشیه‌اش رو باید کم بکنی. این نو کد موومنت، ما الان تو نو کد موومنت ایم. ما الان داریم آقا اینجوری که just run your business. میدونی مثلا من اصلا واقعا احساس میکنم که یعنی جمله‌ای که من اگه تبلیغ تلویزیونی برای ترایب برم، من فکر کنم اسلوگنش اینه که نسل جدیدی از آنترپرنورها رو می‌خوایم آنلاک کنیم. میدونی یعنی مثلا خیلی جالب اینو گفتی، چون دقیقاً یکی از COO شاپیفای داشتم گوش میدادم، میگفت شاپیفای اولین شاید کمپانی باشه که it's a company for entrepreneurship. دقیقاً چیزی که داری میگی داری به اون سمت میره. ولی ادامه بده. آره کاری هم که ما داریم میکنیم من اینجوری هم بهش نگاه میکنم. ببین خیلی از این بیزنس‌ها توی فیسبوک گروپس و ردیت و اینا به وجود اومدن. اونجا خونه رنت کردن. آماده شدی میخوای خونه بخری، دیگه باید بیای روی ترایب. خب چون اونجا دیگه خونه خودته و کاستمایزیشنش مال خودته و دیتا اونرشیپش مال خودته و یه جورایی داریم کاری که شاپیفای با آمازون کرد آن باندل میکنن دیگه. ببین اصلا کلا اینترنت هم از کریگلیست رو اگه نگاه کنی هر تیکش آن باندل شد. میدونی ما داریم با کامیتی رو آن باندل میکنیم. ما داریم تمام سوشال میدیا تمام ساب ردیت ها رو آن باندل میکنیم. ما داریم تمام فیسبوک گروپ ها رو داریم آن باندل میکنیم. چیزی که حالا من دوست دارم بسازم که میخوام با ترایب بسازم و به کاری هم که تو میکنه ربط داره، فکر کنم یه بارم قبلا اینو بهت گفتم، من میخوام یه سوشال نتورک بسازم که همه بیان روتیناشو شیر بکنن. یعنی بگن آقا مثلا تو میرم رخامو فالو میکنم، آقا زده مورنینگ روتینای رخام، ورک اوت روتینای رخام، مثلا یعنی خیلی دیتیلی. مثلا من میتونم برم تو ورک اوتات، بعد مثلا بتونم ببینم مثلا پا چی میزنی، نمیدونم مثلا بالا تنه چی میزنی، یا مثلا اسلیپینگ روتینای رخام، یا مثلا غذاهایی که رخام میخوره، تمام روتینای رخام. بعد من بتونم مثلا برم، چون همین الانم آلردی این اطلاعات هست. یعنی تو مثلا میتونی بری نگاه کنی پخشه مثلا ایلان ماسک چه ساعتی از خواب پا میشه، چه غذایی میخوره، چه ورزشی میکنه، بیل گیتس چیکار میکنه، ولی بتونی یه دیتابیسی از اینا درست بکنی و بعد بتونی تو یوزر پروفایل خودت پیک بکنی، بگی آقا مثلا من این مورنینگ روتین اینو دوست دارم، اینو دوست دارم. یعنی این کلندری که داری رو تو به جای که کلندر تو کلیک کنی پر کنی، درگ کنی. کانسپت پلیلیست دیگه، بیاری پلیلیست رو بذاری تو زندگیت پیاده کنی. نه چون مردم من خودم این مشکل رو دارم. من خودم مشکل اینه که آقا منم از اسکرچ نمیتونم فکر. من اصلا یعنی این همین که ما هیومانیتی و اینا با هم بودیم ولی هنوز نمیدونیم از صبح خواب پاشیم باید چیکار بکنیم و ولمون هم کردن به حال خدا. گفتم برو خودت فیگورات کن. چه جوری فیگورات کنم؟ من همین الان این گیرو دارم. یعنی هنوزم که تو این همه میگی چه جوری علاقه من شدی، چه جوری نمیدونم. منم دنبال گیرشم. آره منم هنوز سوال دارم و واقعا هم انتظار ندارم از همه آدمای دنیا این راه برن. ببین تو هر موقع راجع به این میگی که چی کار میکنی، آیا میشه اینو به 8 بیلیون نفر آدم بس داد که کل دنیا این کارو کنن؟ واسه همین یه سوشال نتورکی که راه روشا رو بتونی از توش پیک کنی، کاستماایز کنی و بعد بتونی خیلی راحت اکسپلور کنی. یعنی من بتونم تو پروفایل یه نفر بخونم، تمام اینا رو نگاه بکنم و من فکر کنم این به مال تو خیلی راحت وصل میشه. خیلی حتما هم وصل میشه، هم قشنگ یادم قبلا دربارش صحبت کردی. به نظر من خیلی خیلی نیازه به همچی چیزی، چون که یکیش یادگیریه، ولی یه بعد دیگه هم که حتی داره. ممکنه مثلا من این که اصلا نقاشی بلد نیستم، میخوام نقاشی یاد بگیرم، حالا تا حدی میتونم برم یکی رو پیدا کنم که این کاره، یعنی یه دفعه از فیلد اینم که توش هستم بعد چند جانبی بشم. به نظر من خیلی ایده قشنگه. زندگی ابزرویشنه. من تا نبینم روخام چجوری این کارا رو میکنه نمیتونم اون کارا رو بکنم. مثلا استادیم. آره تو بعد یه پیانیست رو ببینی چند ساعت داره وقت میذاره. من باید بخونم که این پیانیست 10 ساعت داره وقت میذاره، من بگه یکی. و اینی که همینی که میگیم با یه استعدادی که بشر داره، اینه که میگن انگلیسیشو میگن مانکی سی مانکی دو. یعنی ما اون که میبینیم و خیلی سریع تکرار میکنیم و این یه بسیار تکرار خوب میتونه باشه که به قول تو اگه میخوای آنترپرنور بشی، این زندگی یا آنترپرنوره. سریع یه ساعت پا میشه، همون غذا رو صبحونه رو میخوره، اینجوری کار میکنه، این موقع میخوابه، انقدر چیز میخونه. خب و این بعد میتونه تازه فراتر از اونم که بره، فقط روتین نیست. تو بعدا از این دیتابیس میتونی ریلیشناشو پیدا کنی. چند درصد آدمایی که تو اینداستری مثلا این کار میکنن ساعت چند از خواب پا میشن؟ آره دیگه. بعد رفاقت پیدا میکنی، بعد تو میشی اون ترایب واقعیت میشه. میتونی با این آدما باشی. یعنی
همونی که مثلا من که میگم تیم فریز اگه تو گوشم باشه جزو اون 5 نفر میشه، ولی من میتونم یه هنرمند، حالا یه شاعر توی گروه هم باشه و اینا تاثیر میذارن رو من. به هر حال من این ایده رو البته دیتا کالکشنش رو شروع کردم الان مال ایلان ماسک رو جمع کردم، مال خیلی رو جمع کردم آلردی. باریکلا. فقط میخوام روی پلتفرم ترایب سوشال نتورک بیارمش بالا. مردم بتونن آپوت کنن مثلا بهترین. چند تا پروفایل در آوردی تا حالا حدوداً؟ خیلی در آوردم، مثلا 12 تا. آره مثلا 16 تا. خفنا رو در آوردی. فعلا خفنا رو در آوردم، ولی اتفاقا قسمت جذاب اون آنونان، اونی که ورزشکار است نمیشناسیش، اونی که مثلا پیانیست است. ایلان ماسک که حالا دیگه همه کس اصلا عمرن نخوایم مدلش کنی یارو رو. نمیتونی اصلا نمیتونی مدلش کنی. این چیز آره یه کتابی هست بعداً برات اسمش یادم نمیاد ولی میتونیم بذاریم. اینه که یه کتابی هست نزدیک 300 تا آدم خیلی معروف و توی تاریخ از موزیسین گرفته تا نویسنده اومده روتیناشونو درآورده. من اینو قبلا الان حضور من اینو میخوام تبدیل دیتابیس کنم. من یه چیزی که یادم نمیاد، البته اینا وقتی میری تو دل اینجور آدما میبینی چقدر OCD دارن. مثلا بتهوون، من هیچ وقت یادم نمیاد تو اون کتابه روزی باورت نمیشه 60 تا دونه کافی، یعنی دونه هاشو میشمرده بعد خورد میکرده کافیشو درست میکرده، نه 61 نه یه مشت، 60 تا دونه چیز میکرده. خب خیلی جالبه، یعنی این کتاب رو اتفاقا حتما بخون چون فکر میکنم. خب ببین همین نکته که داری میگی راجع به سایکولوژی کامپس هم هست، به خاطر اینکه و همون ویدیویی هم که برای من فرستادی هم توش راجع به این صحبت کردم. آره. تو باید یاد بگیری که چه اتفاقی میفته که تو میتونی فوکس کنی، یه روزت کار میکنه یه روزت کار نمیکنه. You nailed it. دقیقاً. و قشنگی قضیه اینه که تواناییش تونه. یعنی وقتی تو بفهمی، و اون ویدیویی که حالا فقط بچه‌ام بدونن اشاره میکنی، آقای اندرو هیوبرمن که به اصطلاح PhD یعنی ریسرچر توی نوروساینس در دانشگاه استنفورد و خیلی مصاحبه‌های قشنگی داره و توضیح میده به صورت خیلی محسوس و عامیانه که چجوری شما میتونی نوروپلاستیسیتی زندگی تو ببری استفاده کنی ازش. و مثلا نکته‌ای که فکر کنم داری اشاره میکنی بهش، میگه که تو روز یه کاریه که میخوای مثلا ذهن تغییر کنی که به سمت اون بره، اینه که اول تمرکز خیلی زیاد تو روز براش بذاری. یعنی تو باید تمرکزی که میبری بالا، به قول خودش میگه نوروپلاستیسیتی تریگر میشه، یعنی اون یه سری هورمونا ترشح میشه و میچسبه به اون اکتیویتیه. و قسمت دومش اینه که شما باید خوب بخوابی، چون حرکت نوروپلاستیسیتی موقع رست انجام میشه. و حالا خب خیلی صحبتای قشنگتر داره، ولی پوینتت همینه که تو چجوری میخوای بهینه سازی کنی و اون به اوج تواناییت برسی. حالا فوکس میتونه باشه، انگزایتی. حرف حساب اینه، ماها الان خیلی همه چی رو سپردیم دست خدا. صبح خواب پا میشیم میگیم امروز حال ندارم، امروز روزم نه، اینا همش دست توه. اتفاقا خیلی زیادش، میدونی خیلی زیادش. آره باید موافقم. و ما احساس میکنم یه روش راحتی پیدا کردیم برای که خودمون رو مرخص کنیم از مسئولیت. آفرین. ببین آره دیگه، ولی خب و غم انگیز هم هست. ببین بهترین تعریفی که رو من خیلی تاثیر گذاشت از جهنم اینه که جهنم موقعیه که تو حالت خودتو که پتانسیلی که داشتی اگه ریالایز شده بود میتونی تجسم کنی ببینی. یعنی فرض کن تو میدونی که میتونستی یه همچین آدمی بشی و اون روزی که تو مثلا اون آدم نشدی و واقف شدی که اون از دست دادی. آره و میتونستی پتانسیل داشتی ولی اون نشدی، روزی که تو جهنم خودتو دیدی. و من شخصا اگر دارم این کارا رو میکنم همچینم فکر نکنم مثلا خیلی بچه مثلا حواسم به زندگیم هست و دارم این کارو. من از دیدن جهنم خودم میترسم. آره دیگه، میخوای دقیقاً میفهمم. من اگه نتونم پتانسیلم آزاد کنم زندگی میشه جهنم و I don't want to see that. نه اتفاقا خیلی حرف قشنگی. یعنی و من فکر میکنم اتفاقی که دیدم تو تجربه دیدم میفته آدمایی که به اون نقطه خیلی میرسن اینه که یا خیلی سختی‌های زیادی کشیدن و از اون سختی در اومدن و میفهمن که نگاه کن نیروی در اومدن از سختی تو خودمه، نهفته است.
و یه کیس دیگه هم که میبینم اینه که یا اینکه خودشون به مرگ رسیدن و نجات پیدا کردن، یا یه عزیز خیلی خوبشون. و یه اصطلاح خیلی قشنگی توی زبان چینی دارن که میگن که ما هممون 2 زندگی داریم و زندگی دوممون موقعی شروع میشه که متوجه میشیم فقط یه دونه زندگی داریم. خب و این به نظر من خودم آدمایی دارم که مثلا سرطان گرفته، به مدت زیادی شیمی درمانی شده و حالش خوب شده، بعد از اون زندگی رو یه جوری دیگه تعریف میکنه و میگه واقعا من میخوام به همون پتانسیل برسم، من میخوام اون کاری بکنم که تواناییمه، حالا هر چقدر هم باشه. خب بعضی وقتا یه عزیزشون رو ممکنه از دست بدن، ولی اون نقطه باید هر آدمی بهش برسه دیگه. باید انقدر چون هر چی زندگی اگه خیلی آسون باشه برات، ولش میکنی دیگه. ببین و واقعا روخام این همه کارا رو واقعا به زور نمیتونی با خودت بکنی. بشینم دیسیپلین بشم اینو رعایت کنم. اول از همه واقعا باید بشینی با خودت فکر کنی، ببینی چیکار میخوای بکنی. اولین روشش هم اینه که چیکارا رو نمیخوای بکنی رو باید پیدا کنی. اینی که میخوای چیکار کنی خیلی سخته، چیکار نمیخوای بکنی راحت تره. فوتبالیست نمیخوام بشم و اینا خیلی راحت تره. اول اینا رو باید پیدا بکنی و بعد واقعا باید یه کاری رو بکنی که 2 اتفاق بعد اون کاری که بکنی بعد به نظر من نکته توش داشته باشه. یکی که اینقدر باید کار رو دوست داشته باشی که شبیه کار برات نباشه. این خیلی کلیشه است ولی واقعا همینجوریه و اینا هیچ وقت هیچ کاری رو نمی‌کنی. پول هم نمیتونه نجش باشه، چون پول انقدی اولا چند تا مشکل هم با پول آخه وجود. پول غیر قابل تعریفه. تو وقتی میگی 1 میلیون 100 میلیون 200 میلیون هیچ معنی خاصی نداره. تو باید ولت رو ترجمه کنی بگی یعنی چی. من منظورم از اینه که بتونی ویژوالایز کنی چیکار می‌خوای بکنی، مثلا 200 میلیون 100 میلیون. و به خاطر همین که پول معنی نداره خیلی راحت اگه هدفت پول باشه بی خیال قضیه هم میشی. یکی اینه و 2 هم اینطوریه که تو باید یه مقداری اینو در نظر بگیری که یادم رفت. بذار من ادامه حرف نکته 1 تو بزنم. اینه که میگی حالا پول یا هر مقصدی نباید باشه. به نظر من یه چیزی توی سایکولوژی ما داریم، یه کانسپتیه که خیلی آشنا بهش میگن هیدونیک تردمیل. یعنی چی؟ هیدونیک تردمیل همینه که روش میدونن اینا، ولی هیدونیزم چیزیه که توی بشر میگن علاقه به خوشگذرانی، میشه ترجمهش کرد. خب هیدونیک تردمیل چیه؟ اینه که میگه که توی بیولوژی ما، توی سایکولوژی ما این نهفته است که ما آقا مثلا اگه به 10 میلیون میگی الان من 10 میلیون داشته باشم دیگه همه مشکلاتم حل. تا میرسی به 10 میلیون بعد یه مدت خیلی کوتاهی یه هدف دیگه میاد. خب و به نظر من حقه اونی که میگی باید خودت بری تو کارش و باید حالا چیزایی که دوست نداری انجام ندی، به نظر من حقه اون بالانسه این نیست که 10 میلیون یا چی آخرش. حقش اینه که تو هر روز حس کنی داری یه خورده رشد میکنی، یه خورده. آفرین. اصلا نکته 2 یادم آوردی با همین حرفه، چون ادامهش همین بود. و اگر اون کار داشتی میکردی نشد باز پشیمون نیستی. دقیقاً به خاطری که تو اول از هم میدونی توی مسیر درست داری میری. یعنی معتقدی که آقا من دارم ممکنه به اون نتیجه نرسم ولی من دارم قدم تو اون مسیر درست میذارم و من روز به روز یه خورده، حالا 1%، 0.5% دارم رشد. حالا رشد میتونه یه مقدار چیزی یاد گرفته باشی، میتونی یه مسئله رو حل کنی، میتونی با یکی جدید آشنا شده باشی. مثلا من خودم و فکر کنم تو هم همینطور، مثلا تو دنیای استارتاپ گشتن مثلا کسی اینو ممکنه ارزش نذاره ولی پولی هم توش نیست. با آدم‌هایی که سر کله میزنی به من خیلی انرژی میده، چون تفکرشون متفاوته. آدمای بسیار خلاقی هستن، آدمای بسیار کنجکاوی هستن. ببین خیلی جالبه، من خودم آدمیم که خیلی رفیق باز بودم. بله آشنایی دارم. و الان که به دور و بر خودم نگاه میکنم، البته خب حالا یه سری دوستای سیرکل بچگیت که واقعا باشون راحت هست اینا همیشه هست و یعنی ولی باز معنیش حالا این نیست که باشون دوست نیستم. اتفاقا چرا دوست هستم، ولی همین حرفی که داری میزنی احساس میکنم منم دیگه به یه سمت دیگه هستم، با یه آدمای دیگه دارم چیل میکنم که رفیقام نبودن هیچ وقت. میدونی مثلا عوض شدی و همیشه. آره دیگه شما یعنی آدمایی که ببین آدما اگه تغییر نکنن یه جا میمونن.
آدمایی که تغییر میکنن یه خطیه، یه موقع تقاطع داره با یکی بعد عوض میشه دیگه. خب و خب من میتونم بگم به جرئت اکثر آدما خیلی تغییر دوست ندارن یا نمیکنن. ممکنه دوست دارن اگه کشف کنن. ماها جزء کرمشو داریم تا حدی. حالا شاید هم یه مقدارم اذیت میشیم به خاطر این تغییرها خودمون، ولی یه جوری هم لذت میبریم از این. و به نظر من آدم‌ها اگه اون چیزی که کرمشو خودشون دارن برن پیدا کنن و به قول تو خودشون رو تو اون فضا گم کنن، یعنی زمان رو از دستت بره. ببین من به خیلی هم میگم این سوال من از خیلی هم میپرسم، خیلی جالب، مثلا همین میگی که نمیتونی بدونی چی رو دوست داری، خیلی هم سخته. و حرفت من به خیلی آدما 50 ساله تو همینجا تورنتوش میگم که آقا تو مثلا چی دوست داری؟ میگه اصلا بهش نمیتونم جواب بدم یا فکر نکنم. ولی این سوال یه جوری دیگه بپرسی بعضی جواب پیدا میکنم. میگم که نگاه کن، مهم نیست 20 سالت باشه 50 سالت باشه، تو اگه به قبلت گذشتت نگاه کنی، تو چه موقع زندگیت حس میکردی زمان دیگه اصلا فراموش میشه؟ مثلا یکی به من میگه که من کتاب که میخونم وقتی میرم میافتم تختم، میگن خب این توی این همینه که تو میخوای. یکی میگه من وقتی میشینم جلو پشت پیانو اصلا دوست دارم. یکی میگه نمیدونم وقتی میشینم با تکنولوژی ور میرم. یکی پوینت اینه که کجا اون یه روشیه که بفهمی چی دوست داری ولی خود نمیدونی، چون ما همیشه میخوایم چیزی که دوست داریم به پول خیلی وقتا ختم بشه. و اصلا که به نظر من که نه، ولی از نظر سایکولوژی شما وقتی به اون فلو استیت میرسی از نظر ذهنی زمان رو از دست میدی، یعنی گم میشی تو اون زمان. دیدی مثلا یه آهنگ گوش میدی اصلا دیگه مهم نیست، مبهوتش میشی. اون حس رو تو خودت بتونی پیدا کنی خیلی میتونی شاخص هم میشی. تو اگه تو ویالون زدن تو حتی نمیدونم چیز رندوم، تو مثلا سفالگری خیلی کارت درست باشه بالاخره موفق میشی. آره دقیقاً با حرفت موافقم. و تو بعد از این چیز آخه نکتهش اینه که تو این چیز اول یاد میگیری چجوری کار کنی، بعد تازه دیگه میتونی بنوازیش. یعنی سفالگری رو یاد میگیری تازه دیگه میتونی بنوازی. میدونی هر کاری، فوتبال دیگه مثلا مسی دیگه بازی نمیکنه، داره میرقصه. دقیقاً یعنی اون دیگه تکنیک نیست، اون فلو استیت، اون کاملا هم مثلا میگن این فوتبالیستای حرفه‌ای کاملا ذهنشون تماشاچی‌ها رو حذف میکنه، یعنی اصلا نمیشنون نمیبینن. من یک کتابی دارم میخونم کتاب بلک مامبا مال کوبی برایانت. خیلی کتاب خفنی، اصلا خیلی هم ربطی به بسکتبال نداره، راجع به طرز فکرشه. و چند تا نکته میگفتش که اولا که میره 3 صبح پا میشده میرفته ورزش میکرد. بله. چون دوست میگه اصلا من وقتی میرفتم توی اون استادیوم ورزش میکردم، آخه اینا میرفتن مثلا نمیرفتم مثلا تو میرفته یه جایی که همون صندلی خالی بوده، یعنی ولی آدماش نبودن. و میگفت من انقدر اینو تمرین کردم که وقتی گفت برخلاف خیلی از بازیکنای دیگه که هدفون هم میذارن که مثلا یه آهنگ میذارن برن مثلا، گفت من کاملا سکوت کامله مال کوبی برایانت. و گفت من انقدر این کارو کردم 3 صبح رفتم و سکوتشو شنیدم و یاد گرفتم که چه جوریه. I'm not getting surprised. وقتی هم که میرم موقعی که مثلا تماشاچی هم هست من اون رو نمیشنم. یعنی و حرفش هم اینه که المنت سورپرایز رو حذف کرده، وریبلا رو حذف کرده و انقدر یه کاری رو کرده توی فلو استیت خودشه. این دقیقاً نوروپلاستیسیتی همینه دیگه. شما وقتی یه کاری انقدر تکرار میکنی اتفاقی که میفته، حالا خیلی ساینسش هم جالبه. ببین مثلا ما تخمینی که میذارن میگن بین 1 تا 5% تصمیمای ما کانشسه یا واقف هستیم بهش که با اینجای ذهن انجام میشه، بهش میگن پریفرونتال کورتکس. 95 تا 99% ساب کانشس، یعنی شما اصلا واقف نیستی یعنی فکرم بکنی واقفی نیستی. خب حالا اتفاقی که میفته با تکرار که بهش میگن توی سایکولوژی بهش میگن behavioral change، یعنی شما عادت‌هات و مایکرو هابیت میذاری، این تکرار که میشه. ببین نوروپلاستی اینجوری فکر کن، یه سری نوران داره فایر میکنه از این بخش میده، تو هرچی اینا بیشتر تکرار بشه و فایر بکنه
این به اصطلاح سیمه قوی تر میشه، کلوفتر میشه. خب بعد هر چی که کلوفتر میشه میره تو ساب کانشست، میشه چی؟ میشه دیفالت بیهیویرت. خب یه مثال بخوایم بزنیم، resilience میشه چی؟ میشه ترجمهشو بگو، من 23 ساله ایران نبودم. استقامت روحی. خب مثلا همین چیزی اسم. خب میخوای استقامت روحی تو زیاد کنی، یه حقیقیه که کاملا از توی ریسرچ اومده و میتونه هر آدمی میتونه این کارو با خودش بکنه. نکن تو وقتی یه خبری میشنوی که توقع نداشتی، استرس ایجاد بهت میشه، احساس ممکن میکنی مثلا سرت نمیدونم صدمه بهت بخوره. خب تو کاری که باید بکنی بهش میگن ری اپریزال. یعنی چی؟ یعنی تو بیا اون قضیه رو بگیر، بیا از یه دید دیگه به اون نگاه کن. مثلا میگی فلانی به قول تو مثلا میگی بهت فحش داد، ناراحت میشی، احساس میکنی حقیر شدی. خب بیا از این دید نگاه کن، آقا شاید دیشب کم خوابیده، اعصابش خورده، یا شاید مثلا قبل من با یکی دعوا کرده، این آدم مثلا که به من فحش نمیده، مثلا یه آدم عزیزی بهت فحش بده که هیچ وقت بهت فحش نمیده، خب خیلی بهت برمیخوره دیگه، ناراحت میشی. اگه اونو تو عوض کنی، تو ذهنت یاد میگیره اون نوروپلاستیسیتی که دفعه دیگه سورپرایز شدی، دیفالت ریاکشن که اول بذار ببینیم شاید یه جور دیگه میشه به این قضیه نگاه بکنی. خب و این کاریه که کوبی براینت میکنه. ببین اصلا الان یه چراغی برای من روشن شد. اسم کتاب به خود کوبی براینت میگم بلک مامبا دیگه، اسم کتابش هست مامبا منتالیتی. آره. و من الان به این نتیجه رسیدم با همین حرفی که الان با تو زدم که افرادی مثل مسی، مایکل جردن، کوبی برایانت، اینا ورزشکارایی که نمیدونم عضلش خوبه، ورزش کردن، فول تایم دارن این کارا رو اینا نیستن. اینا یه سری منتالیتی هن. اصلا حرفت کاملا باش موافقم. به من فکر کنم معادلی که من میبینم تو کامپیوتر دقیقاً اتفاقی که مثلا تو 40 سال اخیر افتاد تو هاردور و خیلی رشد کرد، ولی ما الان داریم با سافر تصاعدی میتونیم رشد بکنیم. Software is eating the world. و من فکر کنم ما توی قرن گذشته فیزیولوژی بدن رو خیلی فهمیدیم نمیدونم وبا رو چجوری درست کنیم، نمیدونم آبل مرغون رو چیکار کنیم، ولی من فکر میکنم قرن جدید قرن ذهنه و قرن جدید به ما نشون میده ما تصاعدی میریم بالا. و من همونطوری که ما اومدیم آنتی بیوتیک رو کشف کردیم قرن پیش و دیگه کسی از باکتری نمیمیره، من فکر کنم توی این قرن روزی میرسه که ما دیگه میگیم خودکشی معنیش چی بود، چرا مردم خودکشی میکردن. این تماش تو این ذهن ما، یعنی روش. و دقیقاً همینی که میگیم. من به خاطر همین انقدر علاقه‌مندم که این سایکولوژی کامپس دنبال کنم، چون هر چی خودم هم میرم توش، من خودم هم دانش آموزشم. یعنی تمام این ریسرچ هایی که داریم ارائه میدیم من مشتری اولش خودمم و میبینم ای بابا کاش اینا 10 سال پیش دست من بود، چرا من دسترسی نداشتم، چرا فقط یه سری ریسرچرن که ممکنه اینا رو داشته باشن، من تو نداریم. خیلی راحت میتونیم اجرا کنیم تو زندگی. و به هر حال فکر میکنم آینده قشنگتری جلومونه از در ذهنی که آرامش بیشتر و بتونیم بیشتر همون به اون فلو استیت برسیم و پتانسیل های درونیمون رو بتونیم. و ببین دونستن این، یعنی فهم این که این آدما فقط منتالیتی ان، یه کمک اساسی میکنه. کمتر نگاه میکنی به نداشته ها تو، نمیدونم پام شله و دستم کجه و خونم اینجوری و it's not about those. نه. It's about your mentality. دقیقاً. دمت گرم. فانتاستیک. با این سالوت. آقا من اصلا نفهمیدم زمان چجوری گذشت. خیلی لذت بردیم. دمت گرم. جیگرتو بخورم. خیلی حال کردم، مطمئنم بقیه هم حال کردن. و تو بهتر این چیزا رو گیج میکنی. من که اصلا من فقط تو فلو چیز بودم، نمیفهمیدم، یعنی متال لول نمیتونستم نتیجه گیری اصلا کردم. الان میخوام روش فکر کنم، الان رو منتالیتی فکر کنم. ولی دمت گرم. ولی باز پیش ما بیا. جیگرتو برم. خیلی حال داری بخوام. مرسی. خیلی ممنون. ان شاء الله سعی و سالم. دمت گرم. بعدت شه. قربون.